سلام و ادب و احترام و وقت بخیر دارم خدمت همه دوستان عزیزان. تبریک عرض می‌کنم اعیاد رو، عید شریف قربان رو که پشت سر گذاشتیم و عید فرخنده و شریف قدیر رو که پیش رو داریم. در سلسله جلسات هفتگی که در نظر استاد شریفی هستیم، هفته هم توفیق اینو داشتیم که در واقع در کنار شما دوستان و جناب استاد شریفی باشیم. بنده بیشتر از این وقت رو نگیرم، چون میدونم آقای شریفی هم احتمالاً لایو یوتیوبشون رو شروع کردن و نمیخوام تداخل داشته باشه با لایو ایشون. بنده مایک رو با احترام تقدیم استاد شریفی میکنم اگه صدای بنده رو میشنون، و از همه دوستانی که در اتاق هستن تقاضا میکنم که از این دیگری که این فضا به این مطالب علاقه‌مند هستن رو حتما پینگ بکنین که اون هم به جمعمون اضافه بشن و ان شاءالله جلسه خوبی رو مثل جلسات گذشته داشته باشیم. استاد شریفی، عرض سلام و ادب و احترام، عرض تبریک خدمت حضرت عالی. خیلی ممنون که وقت گذاشتین، منت گذاشتین. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی فاطمه و ابیها و بعلها و بنیها و سر المستودع فیها و عدد ما احاط به علمک. عرض سلام و شب بخیر خدمت همه عزیزان سروران گرامی محبین آقا امیرالمؤمنین یعصوب الدین علی ابن ابی طالب علیه السلام، عزیزانی که از طریق کلاب و این اتاق شریف در خدمتشون هستیم و بزرگوارانی که از طریق صفحه یوتیوب بنده دارن الان برنامه رو میبینن. بنده هم به نوبه خودم تبریک عرض میکنم این ایام رو، عید قربان رو به همه عزیزان و پیشاپیش عید سعید قدیر، عید الله اکبر رو به همه محبین و دوستداران اهل بیت، به خصوص عاشقان حیدر کرار، آن مولایی که همه جوره باعث افتخار ماست، و خدمت شما عرض کنم آن امامی که عالم قبطه او را میخورد و خواهد خورد و این قبطه ادامه داره، چرا که کسی رو کنار زدن که یکی مثل احمد ابن حنبل با همه عنادش و خلاص دشمنیش مقابل مکتب اهل بیت تصریح میکنه در که بحث فضائل، میگه ما به میزان و به مقداری که برای علی ابن ابی طالب روایت در مدح و فضیلت این شخص از آقا رسول خدا صلی الله علیه و سلم داریم، در مورد هیچ کس حتی ابوبکر و عمر هم این روایات رو نداریم. من ضمن تشکر از شما سید عزیز که باعث بانی شدید که خدا این توفیق به ما بده ما در خدمت شما در این اتاق شریف باشیم. اگر اجازه بفرمایید برنامه امشب خودمون رو شروع میکنیم با ذکر صلوات بر محمد و آل محمد. اللهم صل علی محمد و آل محمد. خب امشب از اون جایی که حالا بعضی از دوستان سوال پرسیده بودن، من این ایام بیشتر مواقع سفر بودم، لذا چند تا برنامه‌ام در شبکه جهانی حضرت ولی اصلم کنسل شد، برنامه‌ام بازپخش رفتم و خدا اگه توفیق بده ان شاء الله فردا شب در ویژه برنامه ایام قدیر از طریق شبکه جهانی حضرت ولی اصل در خدمت شما خواهیم بود ساعت 22 به وقت ایران. و به هر حال این 2 هفته‌ای هست برنامه‌های من یه مقداری نامنظم داره برگزار میشه به علت این سفرهایی که داشتم. ما ایستگاه ملحدین جمعه شب‌ها بود که خب علل قاعده باید دیشب برگزار میشد، ولی از اونجا که من اصفهان بودم و در واقع دیشب ساعت حدود 12 خورده شب بود دیگه رسیدم برگشتم قم، امکان برگزاری و اجرای برنامه از طریق شبکه جهانی حضرت ولی اصل اون وعده همیشگی نداشتیم. این توفیق خدا از ما سلب کرد. خلاصه بجاش امشب شنبه شب به مناسبت همین ایام قدیر وعده دادیم به دوستان که در خدمت شما باشیم. اما در این برنامه ایستگاه ملحدین که نگاهمون نقد و تحلیل سخنان آتئیست ها، خدا ناباوران، یعنی کسانی که مسلمان نیستن، اهل سنت نیستن، وهابی و سلفی نیستن، نقد این تفکر و این جریانات بود. و امشب هم در این برنامه ایستگاه ملحدین قصد داریم که سخنان یکی از بزرگترین آتئیست ها و خدا ناباورانی که به جنگ خدا باوری و ادیان الهی آمده است داشته باشیم با موضوع قدیر به مناسبت ایام قدیر. جناب آقای زئوس یکی از این افراد و یکی از این لیدرهای جریان آتئیست هاست در فضای رسانه و فضای مجازی. مطالبی روی ایشون داشتن در رابطه با بحث قدیر، نقدها و ادعاها و تحلیل‌هایی رو داشتن که ما امشب انشالله تا جایی که وقت کنیم
کلیپ های ایشون رو پخش میکنیم، صحبت های ایشون رو پخش خواهیم کرد و بعد هم نقد خواهیم کرد و تحلیل خواهیم کرد ادعاهای ایشون رو. ولی من قبل از اینکه بخوام این بحث رو شروع کنم عزیزان بزرگوار، این نکته رو خدمت شما عرض کنم که ما مفصل با جناب آقای زئوس صحبت کردیم حول برنامه حالا ایستگاه ملحدین و به خصوص برنامه امشب و بنده از ایشون دعوت کردم خیلی مؤدبانه و محترمانه و این رو بگم ایشون هم بسیار مؤدبانه و محترمانه پاسخگو بودن الحق و الانصاف و من جز معدود آتئیست هایی بود که دیدم مؤدب و با شخصیت صحبت میکنن نسبت به مخالفین خودشون. حداقل با بنده اینطور بودن. حالا من دیگه خیلی شناخت ندارم که با دیگران هم همین روش و همین برخورد دارن یا نه، ولی اینجا این نکته رو من اذعان میکنم بهش که ایشون بسیار مؤدبانه با بنده برخورد داشتن و جا داره از ایشون تشکر کنم نسبت به خصوص به این فضای بسیار کثیف و آلوده‌ای که در فضای مجازی توسط این آتئیست ها و ملحدین هست که تا صحبت میکنی با رقیق ترین الفاظ و به خدمت شما عرض کنم بدترین الفاظ مواجه میشی، طوری که حتی جرأت این رو نمیکنی که بخوای بیای با خانواده خودت با مثلا فرزندان خودت بخوای بیای برنامه ها رو ببینی و اینها. خلاصه نمیدونم حالا این آقایون تا کجا بخوان اسیر رو ادامه بدن. حداقل جناب آقای زئوس تا الان این گونه نبود. ما دعوت کردیم از جناب آقای زئوس که در برنامه ها میتونن تشریف بیارن، وقت عادلانه در خدمتشون باشیم، مطالبشون رو پخش میکنیم. یعنی کلیپ هایی که این بزرگوار و دیگر دوستان اینها حالا مثل آقای سلیمانی امیری، آقای بهرام مشیری و دیگر این تفکر و این جریانات میتونن تشریف بیارن، وقت عادلانه، گفتگوی علمی مؤدبانه. و آقای زئوس هم دعوت کردیم، اتفاقا گفتیم برای این برنامه که به مناسبت ایام قدیر مطالبی رو شما در رابطه با قدیر مطرح کردید و من میخوام مطالب شما رو پخش کنم و نقد و تحلیل کنم. ایشون حالا به دلایلی که دیگه خودشون میدونن اعلام کردن که قصد گفتگو و مناظره با بنده رو ندارن، برای گفتگو و مناظره دو طرفه تشریف نمیارن، اما یک وعده دادن که قبلا این وعده رو داده بودن ولی گفتن مطلع نشدن. وعدهش این بود که من برنامه‌های شما رو خودم به صورت یک طرفه بعد پخش میکنم و نقد میکنم و تحلیل میکنم و پاسختون رو اصطلاحاً میدم، اما در فضای دو طرفه و گفتمان دو طرفه‌ای که بین من و شما باشه در یک فضای علمی نه، من مناظره و گفتگو نخواهم اومد، ولی یک طرفه مطالبتون رو جواب میدم، لینک برنامه‌تون رو بفرستید، من گوش میکنم و پاسختون رو خواهم داد. این رو من در مقدمه جا داشت که عرض کنم که چون خیلی از آقایون سوال میپرسیدن یا مطالبه میکردن که خب آقا شما بشینید با اینها گفتگو کنید، مناظره کنید. ما همیشه پاسخ دادیم با اون افرادی که نظر علمی وجاهت دارن و ادبیاتشون ادبیات درست و سالمی است که میشود با اونها نشست و گفتگو کرد، ما همیشه استقبال کردیم در این رابطه و همیشه هم گفتیم موضوع مناظره ما هم نقد و تحلیل خود سخنان این آقایون در رد شیعه است و آماده ایم این فصل رو آماده کنیم، چه در حالا فضای مجازی چه در شبکه جهانی حضرت ولی است. و این هم یک نمونه دیگه بود که من خدمت شما عرض کردم و انشالله مستندات این قضیه رو گفتگوی خودمون با آقای زئوس رو هم پخش خواهم کرد که مطالب مستند به این نکته شده باشه انشالله. حالا با توجه به مطالبی که رد و بدل شد، ما کلیپ اول رو از جناب آقای زئوس پخش کنیم تا ببینیم ایشون در رابطه با موضوع قدیر چه نکاتی رو به اصطلاح مطرح کردن. اولین کلیپی بنده ازشون میخوام پخش کنم. ایشون مدعی بر این شدن دوستان عزیز، من کلیپشون رو آماده کنم. خب ایشون مدعی بر این شدن که واقعه قدیر، اصل واقعه قدیر دروغ است، جعلی است و اصلا و اساسا هیچ اتفاقی تحت عنوان واقعه قدیر نیفتاده. کلیپ اول بهشون با هم ببینیم. وقایع تاریخی رو تاریخ نگاران نقل می‌کنند، اما برای برخی از این وقایع نقل تنها کافی نیست، بلکه نیازمند مدارک و شواهد مستند هستند. مثلا اینکه در اینجا زمانی شهر بابل بوده، خب باید مدرکی هم پیدا بشه، آثار شهر دیده بشه. اگه مدرک بود قبوله و اگه مدرک نبود داستان رد میشه. یا مثلا اینکه در اینجا در کنار این دیوار قرنها معبد بزرگ سلیمان بوده، خب باید مدرکی پیدا بشه، ستونی، بنایی، چیزی باید باشه. این که مدرک پیدا نمیشه یعنی قصه دروغ، افسانه است، رده.
گاهی واقعی که تعریف میکنند کوچیکه. اگه براش مدرکی پیدا شد چه بهتر، قبوله. اما اگه مدرکی نبود، حالا لزوما این نیست که دروغ و افسانه باشه. مثلا میگن توی این دره جنگ بدر اتفاق افتاده، اما یک سرنیزه، یک آثار، هیچی پیدا نمیشه. خب چون جنگ بزرگی نبوده نمیگیم حالا که آثاری نداره پس حتما دروغ بوده، نه. گاهی هم اصلا انتظار مدرک نباید داشته باشیم. مثلا بگیم چنگیز در اینجا یک شب اتراق کرده، خب حالا مدرک از کجا برات گیر بیارم؟ اینجور وقایعی که واقعی بزرگی نیستن حتما نیازمند به مدرک هم نیستند. در واقع باید به اعتبار تاریخ نگاران نگاه کرد که میشه بهش اعتماد کرد یا نه. و مسلم بدون مدرک اعتماد 100% وجود نداره. تا حدودی میشه اعتماد کرد یا اعتماد نکرد. با این مقدمه طولانی بریم به سراغ واقعی قدیر خم. پیامبر در مسیر برگشت از آخرین مراسم حج خودش در یک بیابانی اتراق کرده، خطبه ای خوانده و رفته. نه جنگی بوده، نه بنایی ساخته شده، هیچ نبوده. یه خطبه خونده دیگه. من مدرک از کجا برات بیارم؟ ظاهراً باید به تاریخ نگار اعتماد کنیم یا نکنیم، اما نه، موضوع بیش از این هاست. شیعیان آنچنان این واقعه رو بزرگ جلوه میدن که در حد یک خطبه ساده نیست و حتما نیازمند مدرک و شاهد هست، وگرنه رده. دست کم بزرگی ماجرای قدیر رده، دروغه. میگن پیامبر اسلام در محل قدیر خم 3 روز اتراق کرده. 100,000 مسلمان که همراه پیامبر بودند همه در زیر آفتاب سوزان بیابان عربستان ماندند تا پیامبر یک خبر مهمی رو به اطلاع مسلمان ها برسونه. پیامبر خطبه ای رو میخونه و در اون خطبه به صراحت مطالبی رو در مورد جانشینی خودش بیان میکنه. اینکه علی فرزند ابی طالب برادر من است و وصی من است و خلیفتی علی امتی و جانشین من بر امت من است و امام بعد از من هست. پیامبر با الفاظ خلافت، اخوت و امامت به وضوح علی را جانشین خودش اعلام کرد. من کنت مولا فهذا علی مولا. هر کس من مولای اویم، علی مولای اوست. شیعیان اعلام جانشینی علی رو از سوی خدا میدونند. پس از اون مردم و حتی زنان با علی به عنوان جانشین پیامبر بیعت کردند. این واقعی کوچکی نیست، به بزرگی خود رسالت پیامبر هست. مدرک میخواد در قرآن، در کتب دیگه مثل نهج البلاغه، در وقایع تاریخی دیگه، در صحیفه بنی ساعده که در اونجا صحابه پیامبر و مسلمانان برای جانشینی پیامبر چاره می اندیشیدند. وقایع تاریخی رو تاریخ نگاران نقل می کنند، اما برای برخی از این وقایع نقل تنها کافی نیست، بلکه نیازمند مدارک و شواهد مستند هستند. مثلا اینکه در اینجا زمانی شهر بابل بوده، خب باید مدرکی هم پیدا بشه، آثار شهر دیده. خب این دوستان عزیز کلیپ اول جناب آقای زئوس بود که با هم شنیدیم و در این کلیپ ایشون ادعا کرده بود که قضیه قدیر دروغه به چند دلیل. یکی اینی که آثاری از قدیر وجود ندارد. مثلا در تاریخ ما داریم زمان اینجا شهر بابل بوده، شهر فلان بوده و این آثار شهر، اما در مورد قدیر آثاری ازش وجود ندارد، آثاری نیست و دلیل میخواد، مدرک میخواد در کتبی که خلاصه نقل شده، تاریخ نگارها. این نقل اعتبارش چقدره؟ و با توجه به این مطالب ایشون اصل موضوع قدیر رو زیر سوال برده که قدیر اصل اساسش دروغ است. اما پاسخ جناب آقای زئوس. آقای زئوس عزیز، شما مثال و مقدمت اشتباهه. منطق قدیر خم و اتفاقی که افتاد در اونجا در مکانی اتفاق افتاد که اون مکان خودش مکان مهمی نیست
و مکان مهمی در تاریخ نبوده. یعنی اونجا آثار زندگی و محل زندگی و اثر خاصی وجود نداشته که شما الان دنبال اثر خاص و آثار خاص میگردی. یک منطقی در یکی از بیابانهای عربستان سعودی که اونجا یک برکه آبی بود و مقداری درخت، در حال که به واسطه اون برکه آب اونجا خدمت شما عرض کنم که رویده بود. نه شهری بوده که آثار شهر شما طلب کرده باشی، نه جای خاصی بوده که مشهور در تاریخ و مشهور در از نظر مکانی باشه اونجا. این نکته اول. نکته دوم، همون چیزی که بوده همون آثار هست. الان منطقه قدیر خم توسط عربستان سعودی، البته شیعیان حق رفتن اونجا ندارن و کسی رو نمیذارن اونجا بره مگر با هماهنگی‌های خاص، ولی اصل منطقه قدیر خم و اینی که پیغمبر کجا در اونجا خطبه خوانده و ایستاده و کاروان رو توقف داده است، الان موجود آثارش به عنوان منطقه قدیر خم و در سالیان بعد ظاهرا یک مسجدی هم حتی اونجا ساختن به همین عنوان، به عنوان مسجد قدیر، منطقه قدیر خم، که اون مسجد هم در طول زمان از بین رفته و آثار اون مسجد هنوز باقی است و شما میتونید الان تو اینترنت سرچ بزنید منطقه قدیر خم، همون آثاری که باقی مونده از اون زمان همون آثار الان هست و شما میتونید فیلم ها و کلیپ ها و عکس هاش رو هم ببینید. پس یک، اصلا مقایسه شما بین منطقه قدیر با شهرهای بزرگی مثل بابل و شهرهای دیگه که در طول تاریخ بودند و از بین رفتن، یک مقایسه کاملا باطلیه. این نکته اول. نکته دوم، همون آثاری هم که از همون زمان بوده باقی منطقه هست، منطقه مشخص شده است، منطقه جوری حتی حفاظت شده هست و مستنداتش هست و میتونید ببینید. اما نقل تاریخی، نقل محدثین، نقل مورخین، این رو شما مطالبه کردید، خب من هم به شما پاسخ میدم و شما ادعا کردید قدیر باطله چون چنین چیزهایی نیست. یه وقتی هست یک نفر میاد سوال میپرسه، دقت کنید، میاد سوال رو مطرح میکنه و میپرسه، یه وقت هست حکم صادر میکنه. دیگه اینجا شما در بیان سوال نیستید، سائل نیستید، حکم صادر کردید. میگید قدیر باطله، قدیر اصلش دروغ است چون که اثری ازش نیست، که گفتم اشتباه میکنید. نکته دوم، آیا مورخین، آیا محدثین، آیا کسانی که در طول تاریخ نوشتن وقایع اسلامی رو این رو وارد کردن، نوشتن، مطرح کردن و بعد طوری صحبت کردید که انگار چنین چیزی نبوده و دروغه که من الان خدمت شما عرض میکنم. اما جناب آقای زئوس این رو بدونم، قبل آقای زئوس هم خیلی زئوس ها بودند که بدون دلیل و مدرک برخلاف صدها بلکه هزاران مدارک این ادعاها رو مطرح کردند. باز هم من میخوام این رو بگم، ریشه شبهات و ادعاهای جریان خدا ناباور ضد شیعه همان اهل سنت، اهل تسنن، یا بهتر بگم اهل تناقض است. یعنی جناب آقای زئوس و زئوس ها چیز جدیدی ندارن. جریان اهل تناقض، جریان عامه، جریان اهل خلاف که در مقابل مکتب اهل بیت، در مقابل اون جبهه قدیر و جبهه اهل بیت که ایستادن به عنوان سربازان جریان سقیفه، هر آنچه که شما جناب آقای زئوس دارید مطرح میکنید، زئوس ها و سلیمانی امیری ها و اینها برگرفته و نشأت گرفته از همان اهل تناقضه. چرا قبل از آقای زئوس یکی مثل آقای ابن تیمیه هم همین ادعای گزاف رو مطرح کرده بود که آقا حدیث من کنتم مولا فهذا علی مولا، همان حدیث معروفی که پیغمبر در 3 جا که در منابع اهل تسنن اومده، یعنی پیغمبر تنها در قدیر این جمله رو بیان نکرده، در منابع اهل سنت اومده که پیغمبر 3 جا این رو مطرح کرده. ابن تیمیه هم همان ابن تیمیه‌ای که ابن حجر عسقلانی و آقای البانی بخاری دوران سلفی ها و وهابیان اشاره به این نکته میکنن که بله ابن تیمیه در مخالفت با شیعه، یعنی علت رو ببینید خیلی نکته مهمه، یکی مثل البانی که این آقا
بخاری دوران سلفی ها و وهابیاست هم به این اعتراف میکنه که آقا ابن تیمیه به علت دشمنی با شیعه، دقت کنید، به علت دشمنی با شیعیان امیرالمؤمنین، خیلی از روایات صحیح السندی که در مدح امیرالمؤمنین و فضیلت علی ابن ابی طالب بوده رو تضعیف کرد، میگه اینا باطله. چرا؟ علتش چیه؟ علتش فقط اینه که با شیعیان امیرالمؤمنین دشمنه و هر حدیثی رو که ببینه شیعیان بهش استدلال میکنن ولو که اون حدیث صحیح هم باشه از نظر اهل تسنن، ابن تیمیه برای عناد و دشمنی با مکتب اهل بیت و شیعیان میگه حدیث ضعیفه. خب آقای ابن تیمیه هم در منهاج السنت جلد 7 صفحه 319 در واقع آقای زئوس این ادعا رو از کتاب ابن تیمیه برداشته و وارد مطرح کرده که آقا حدیث من کنت مولا قضیه قدیر در کتب روایی صحیح ششگانه اهل سنت، در صحاح ششگانه اهل سنت نیاورده شده که البته دروغه ها، اینا همه رو من تو بصیر مطرح خواهم کرد و جواب خواهم داد. میگه بعضی اون رو روایت کردن ولی در صحت اونم دچار اختلاف شدن. خلاصه از بخاری و فلان گروهی دیگر از اهل دانش نقل شده که اونا این حدیث رو تضعیف کردن. این کتاب منهاج السنت النبویه که در واقع منهاج سنت پیغمبر نیست بلکه سنت اموی است. کتاب منهاج السنت النبویه ابن تیمیه جلد 7 در صفحه 319 اینجا حول این حدیث و جریان قدیر ابن تیمیه چنین مطلبی رو بیان میکنه که آقا حدیث قدیر و جریان قدیر دروغه، این صحیح نیست و خلاصه و روافض اینها رو خلاصه دارن مطرح میکنند و از نظر ما این جریان موضوع هست و باطل هست و ثقات نقلش نکردن. خب این ادعای جناب آقای ابن تیمیه. حالا بریم به نقد آقای زئوس که در واقع همون حرف آقای ابن تیمیه رو اومده و مطرح کرده. جناب آقای زئوس، من یک نکته رو به شما بگم، این رو یاد بگیرید، اهل سنت هم که بیننده برنامه هستن اینو متوجه بشن. ببینید جریان قدیر در منابع شیعی که هیچی، ما تواتر این جریان رو در منابع اهل تسنن ثابت میکنیم. تواتر این مطلب، تواتر چیه؟ عامیانه و خیلی ساده، بالاترین درجه صحت یک خبر که موجب یقین میشه برای انسان در بحث علوم حدیثی و رجال بهش میگن تواتر، یعنی خبری که احتمال هیچ گونه کذب و تبانی برای این خبر نباشد، هیچ گونه تبانی و احتمال کذب دادن برای این نقل این خبر نباشه، این رو میگن تواتر. در منابع اهل تسنن که اساس نوشتن احادیث و تاریخ در نزد اهل تسنن تحریف و کتمان وقایعی است که به ضرر اعتقادات اهل تسنن و باعث تقویت اعتقادات شیعه میشه. این مبنای خدمت شما عرض کنم که علم رجال و علم حدیث و نقل تاریخ در نزد اهل سنت، چندین برنامه حول این قضیه بحث کردم. یعنی یک مبنای دارن که میگن آقا یک، شما عوام اهل تسنن و حتی علمای اهل تسنن حق تحقیق و مطالعه در متون تاریخی و حدیثی که موجب زیر سوال رفتن صحابه باشه رو ندارید و اگر این کار رو انجام دید بر خلیفه وقت واجبه که شما رو بندازه زندان، شلاقتون بزنه، اگر توبه نکردید حتی قتل شما واجبه. مبنای پس اساسا تحقیق اسمشو گذاشتن بیماری تحقیق علمای اهل تسنن که هرچی ما گفتیم شما اهل تسنن باید گوش کنید. حق تحقیق در مورد مطالبی که به شما گفتیم نداریم. چرا حق ندارید؟ چون باعث زیر سوال رفتن صحابه و زیر سوال رفتن اعتقاداتتون میشه. اینو داشته باشیم. نکته دوم، اساسا در نزد اهل تسنن بیان نقل درگیری ها و اختلافات صحابه با یکدیگر حرام است. این کارم کسی نباید انجام بده. نکته بعدی، روایاتی که از اون روایات مطالب و متون تاریخی که از اونها طعن به صحابه احساس بشود، زیر سوال رفتن یکی از اصحاب بشه، اونها رو باید از بین برد. حالا میگیم کتمان کنیم، حالا اومدی که نوشت باید همه رو از بین ببرید، آتیش بزنید، از بین ببرید. اینا دستورات اهل تسنن که عمل هم کردن مثل احمد بن حنبل. روایاتی که تو اون روایات ظلم به اهل بیت
مظلوم بودن اهل بیت و ظالم بودن عده‌ای از صحابه توش ثابت میشه، اونها رو باید از بین ببرید. روایاتی که فضیلت امیرالمؤمنین و علی ابن ابی طالب بر دیگر صحابه ثابت میشه، اینها رو باید از بین برد. و اگر قرار کتابی بنویسیم، مطلبی بنویسیم، باید برای رضای خدا، یعنی ببینید محض رضای خدا، این مبنا در نزد اهل تسنن، اول روایت در فضیلت ابوبکر عمر بنویسیم ولو که جعلی و جعل کنیم. این اصلا جعل کنید. رضا محدثین بزرگ اهل تسنن میگفتن ما برای رضای خدا جعل حدیث میکردیم در فضیلت ابوبکر و عمر. چرا؟ میگه چون اول باید ثابت کنی ابوبکر و عمر و عثمان افضلن، بعدش حدیث در فضیلت علی ابن ابی طالب ذکر کنی. یعنی اینقدر این موارد و این مطالب در کتب اهل سنت زیاده که اصلا جزء مبانی اهل تسننه. لذا ابن تیمیه میگه مثلا افتخار میکنیم که کتمان میکنیم و تحریف میکنیم وقایع تاریخی رو. این مبنا رو شما داشته باشید. این مقدمه خیلی نکته مهمیه. نکته بعدی، اساساً نقل خبر آلوده به 2 مسئله است: افراد، تفریط. یعنی چی؟ حب و بغض شخصی در نقل خبر، به خصوص در بنگاه‌های رسانه‌ای و شبکه‌های رسانه‌ای. و هرچی این بنگاه رسانه‌ای و این شبکه رسانه‌ای بزرگتر باشد، دارای تشکیلات بیشتر، قوی‌تر باشد، چون انتساب به یک مجموعه پیدا میکنه که اون عقبه این به اصطلاح عقبه این جریان اون رو مدیریت میکنه، نقل خبر و بیان خبر با تحریف و کتمان و دروغ بیشتری اتفاق میفته. من یک شاهد مثال بزنم، همین امروز رو مثال بزنم براتون. امروز میبینیم بنگاه‌های خبری و هر چقدر بنگاه‌ها بزرگتر هست و وسیع‌تر و اسم و رستگارتر، از بی بی سی گرفته، وآ گرفته، خلاصه شبکه‌های مختلف، سی ان انش گرفته، شبکه‌های اون برای آب. حالا از نگاه افرادی که با نظام جمهوری اسلامی ایران مشکل دارن، اونها هم میگن صدا سیمای جمهوری اسلامی ایران. هر دو همدیگر رو متهم میکنن به دروغ، تحریف، کتمان و خلاصه تحریف اخبار. چرا؟ چون میگن اینها توسط یک جریانی دارن تقویت و حمایت میشن و در راستای حفظ منافع اون جریان و عقبه خودشون دارن اخبار رو بیان میکنن. در طول تاریخ اکثر مورخین هم اینگونه بودن، از این 2 حالت خارج نبوده، یا افراد تفرید. مثلا افرادی که تحت یک حمایت یک جریانی که مثال زدم اخبار رو نقل میکنن. حالا عده‌ای هستن از جریان صاحب قدرت آسیب دیدن. اینا باز چی کار میکنن؟ اخباری که نقل میکنند همش سیاه نمایی است، یعنی همش آن نقاط منفی طرف مقابل خودشون، اونم با بزرگ نمایی اون اخبار نقل میشه. همون مسئله است، یا افراط است یا تفریطه، چون حب و بغض شخصی در نقل اخبار خیلی به هر حال بروز داره. مورخینی که کتاب نوشتن از تاریخ طبری، آقای ابن جریر طبری، تا ابن عسیر که در کاملش خدمت شما، ابن خلدون و مسعودی و یعقوبی و دیگران، عموم مورخین یا بگیم اکثر مورخین که کتاب نوشتن نقل کردن تاریخ رو، و محدثینی که روایت رو نقل کردن ولو روایات تاریخی رو هم، اینها از اهل تسنن صاحب قدرت و تحت حمایت حکومت‌های سنی بودند. خب این صاحب قدرت است، حکومت سنی خودش هم تعصب دینی و قومیتی و مذهبی رو داره، در مقابل شیعیانی که عموماً هم غیر عرب هستن. اون بحث قومیتی رو کنار هم بگذاریم. چه اتفاقی میفته؟ پس وقتی با اون مقدمی که گفتم اصل عدم تحقیق، کتمان، تحریف و از بین بردن حقایق تاریخی تا جایی که جعل فضیلت هم شود برای به نفع خودمون و منافع خودمون و بزرگان خودمون. حالا اینها رو شما این ضریب رو بهش بدید که این مورخ و این مورخین و این محدثین، اینها دستگاه حکومتی هم
از اینها حمایت میکنه. چه اتفاقی میفته؟ آیا به این افراد میشه اعتماد کرد یا به طور قطع و یقین با این مبانی که من خدمت شما عرض کردم دیگه اینها تا جایی که بتوانند و تواناییشو داشته باشن حقایق تاریخی را بیان نخواهند کرد، بلکه برعکس اون مطرح میکنن. حالا من با این مقدمه به جناب آقای زئوس میگم چراغی را که ایزد بر فروزد هر آن کس پف کند ریشش بسوزد. آقای زئوس و آقای زئوس ها و آقایون اهل تسنن و آقایون آتئیست و خدا ناباور، من بچه شیعه اعتقاداتم رو امروز از همین منابع شیعه چی؟ اصلا بذار کنار، تمام کتب شیعه رو شما آتیش بزن بنداز تو دریا. من تمام اعتقادات خودم رو از منابع اهل تسنن، منابع صحیح، روایات صحیح بر اساس مبانی علم رجال و علم حدیث اهل تسنن ثابت میکنم. و الانم برای شما جناب آقای زئوس باز گفتم، من کتب شیعه که اصلا بذارش کنار، اون که اصلا هیچ ولش کنید، این مسئله قدیر و اصل جریان قدیر رو من از منابع اهل تسنن با اعتراف به تواتر این جریان خدمت شما ثابت میکنم. تواتر دیگه یعنی چی گفتم؟ احتمال هیچ گونه کذب و تبانی برای نقل این خبر وجود ندارد. من چند نمونهشو خدمت شما عزیزان و بزرگواران ارائه کنم. به طور مثال جناب آقای ذهبی است، یکی از کبار و دانشمندان شهیر اهل تسنن. همین آقای ذهبی که وقتی فضیلت امیرالمؤمنین رو میخونه و روایت رو میخونه در فضیلت امیرالمؤمنین، روایت های مثل علی مع الحق و الحق مع علی، علی مع القرآن و القرآن مع علی و این دست روایات، میاد چی میگه؟ میاد میگه آقا سند روایت صحیح و معتبره، اما من طبری قلبم شهادت میده که این روایت دروغه. یعنی مبنای علمی رو خودش میگه آقا تو مبنای علمی حرفی ندارم، درسته روایت تو مبانی علم رجال و علوم حدیث روایت درسته، قلب من میگه دروغه. همین آقای ذهبی در دو کتاب خودش، در تذکرة الحفاظ و سیر اعلام النبلا، دو تا نکته رو اشاره میکنه. در کتاب سیر خودش میگه محمد ابن جریر طبری، صاحب کتاب تاریخ طبری، روایت قدیر خم رو در 4 جلد جمع‌آوری کرده. آقا طبری، صاحب تاریخ طبری، کتابی داشته، این کتاب مختص به جریان قدیر و توی این کتاب خودش فقط اسناد روایت قدیر رو جمع کرده. 1 صفحه، 2 صفحه، 1 روایت، 2 روایت، 3 روایت، نه 4 جلد، نه 1 جلد کتاب، 4 جلد کتاب آقای طبری جمع‌آوری کرده، فقط اسناد حدیث قدیر توش آورده. بعد ذهبی میگه من قسمتی از این 4 جلد کتاب طبری رو دیدم، از گستردگی روایات اون شگفت زده شدم و یقین کردم که جریان قدیر قطعا یک جریان واقعی و حقیقی است که اتفاق افتاده. این رو کی میگه؟ جناب آقای ذهبی سیر اعلام النبلای خودش نقل میکنه از جزء الرابع عشر جلد 14 در صفحه 277 ذیل ترجمه جناب آقای ابن جریر طبری. خب 4 جلد فقط طبری اسناد حدیث قدیر رو جمع کرده. این یک نقل از جناب آقای ذهبی. در تذکرة الحفاظش هم دوباره میاد این مطلب رو مطرح میکنه، میگه آقا به قدری اسناد حدیث قدیر رو که ابن جریر نوشته بود زیاد بود، من از زیاد بودن اسناد اون گیج و مبهوت شدم. بابا این ذهبی کارش این بود، هر کتاب های احادیث رو و تاریخ رو ورق میزد، اصلا کارش اینه. برای این عادی دیدن روایات و نقل مطالب تاریخی و دینی. این آقا میگه من گیج و مبهوت شده بودم، این همه سند در مورد جریان قدیر. خب باز نفر بعدی آقای ابن کثیره، در سیرت النبویه خودش و در کتاب البدایه و النهایه خودش باز این نکته رو اشاره میکنه، میگه که ذهبی اومد چی گفت؟ نقل ذهبی رو میاره، گفت
این حدیث جریان قدیر به صورت متواتر نقل شده، پس حدیث تواتر داره و من یقین کردم که از رسول خدا صادر شده. جمله اللهم وال من والا هم سندش قویه، اون هم اشکالی از نظر سند نداره. خب نفر بعدی پس جناب آقای ابن کثیر، کتاب البدایه و النهایه جزء السابع جلد 7. در اینجا جناب آقای ابن کثیر اشاره میکنه به تواتر جریان قدیر، به تواتر حدیث قدیر. اینم از آقای ابن کثیر. این نکته رو باز یکی دیگه از آقای آلوسیه. ایشون هم در کتاب روح المعانی خودش اشاره میکنه که حدیث من کنت مولا فعلی مولا متواتره و به یقین سخن رسول خداست. پس این نفر سوم. حالا جالبه یه بزرگوار یک سوالی پرسید، الان دیدم تو کامنت هایی که نوشته، میگه آقا چرا طبری در تاریخ خودش به حدیث قدیر اشاره نکرده؟ اینجا از اون تناقضات آقای طبری است. همین آقای طبری یک کتاب تفسیر داره، یک کتاب تاریخ داره، تفسیر طبری، تاریخ طبری. قضیه یوم الدار رو در یک کتابش نقل میکنه که پیغمبر وقتی اقوام خودش رو دعوت کرد و گفت کسی که به من ایمان بیاره از بین شما اقوام من، اولین نفری که ایمان بیاره او برادر من، وزیر من، وصی من، خلاصه جانشین من، خلیفه بعد منه. و هر سه باری که این مطلب رو بیان کرد فقط امیرالمؤمنین از جا بلند شد و اعلام کرد که بعد پیغمبر فرمود در مورد امیرالمؤمنین که تو وزیر من، وصی من، اخی من و خلیفه بعد منی. خب همین آقای طبری در کتاب دیگهش وقتی به این حدیث میرسه که در کتاب دیگهش نقل میکنه، اینجا اون اخی، وزیر، وصی و خلیفه رو کذا و کذا اونجا خلاصه حذفش میکنه. همین آقای طبری که ذهبی و ابن کثیر و آلوسی و بسیار از بزرگان اهل سنت اعتراف میکنن که کتابی داشته 4 جلد فقط اسناد قدیر رو جمع کرده که این کتاب الان از بین رفته نیست، مبنای اهل تسنن باید از بین بره، باید اینا رو از بین برد، باید آتش زد، باید اینا رو خلاصه کتمان کرد، مخفی کرد. ولی علمای اهل تسنن ذکر کردن که در کتابشون که ذهبی چنین، طبری چنین کتابی داشته و ما این کتاب رو دیدیم و کتاب رو خوندیم. 4 جلد کتاب می‌نویسه، اما اون کتاب دیگه ای که داره می‌نویسه اونجا گاه وقتا یادش میاد ای بابا این حدیث قدیر ضررمون تموم میشه، جریان قدیر رو من نباید بنویسم، چون جریان قدیر اگر برسه دست شیعیان از این استفاده میکنن بر ضد ما و باعث تزلزل اعتقادی اهل تسنن میشن. اونجا حذفش میکنه بر اساس همون مبنایی که خدمت شما عرض کردم. خب تا الان 3 نفر رو براتون آوردم و مطرح کردم. نفر بعدی جناب آقای ابن حجر عسقلانی است. ایشون تصریح میکنه حدیث من کنت مولا فعلی مولا هو کثیر طرق جدا. آقا این حدیث من کنت مولا فعلی مولا طرقش خیلی زیاده، سندهای خیلی زیادی داره. بعد میاد میگه ابن عقده کتاب مستقلی داشت که این کتاب فقط در مورد اسناد حدیث قدیر بوده. بابا یک طبری 4 جلد کتاب، این یکی دیگه یک کتاب، حالا کتابش حجمش چقدر نمیدونیم، خدا میدونه، که این شخص فقط تو این کتابش سندهای جریان قدیر رو جمع کرد. باز همین آقای ابن حجر میاد میگه که ابن جریر حدیث قدیر رو به طرق گوناگون در کتاب مستقلی با تصحیح اون جمع‌آوری کرده، یعنی هم اسناد رو آورده هم صحت روایات و اسناد رو اونجا ثابت کرده و کسی بود که به اسناد حدیث قدیر توجه خاصی کرد. بعد میاد میگه ابن عقده و عذر میخوام میگه کسی که به اسناد اون توجه خاصی کرده ابن عقده است. وی این حدیث رو، یعنی حدیث قدیر رو، از زبان بیش از 70 صحابه نقل کرده. آقا 70 تا از صحابه رسول خدا فقط این عالم سنی جمع کرده، از زبان و اعتراف 70 عالم صحابه‌ای که اهل سنت قبول دارن که حدیث قدیر رو نقل کردن. کتاب تهذیب و تهذیب جناب آقای ابن حجر تصریح میکنه که از چند نفر 70 صحابی
بلکه بیش از 70 صحابه حدیث قدیر رو نقل کردن. خب حدیث تواتر در بحث عدد تواتر که بگن آقا تواتر کی ثابت میشه، در بحث عددش اختلافه. کفش یعنی حداقل برای اثبات تواتر ادعا کردن که در هر طبقه باید تواتر ثابت بشه برسه به 4 صحابه. یعنی توی طبقه اول که میخواد برسه به طبقه اول میخواد برسه، میرسه حدیث به صحابه پیغمبر 4 نفر 4 صحابی نقل کرده باشن طبق مبانی رجال و علوم حدیث اهل تسنن روایت میشه متواتر. 70 تا صحابی پیغمبر حدیث قدیر رو نقل کردن. آقای زئوس برادر من، شما چطور ادعا میکنی که آقا هیچ نقلی نیست و به این نقلام اعتباری نیست چون در قلت کمه، کسی اونقدر مطرح نکرده؟ نفر بعدی جناب آقای ابن حجر هیثمیه، کتابی داره الصواعق المحرقه علی اهل الرفض و الضلال و الزندقه. این کتاب رو در رد شیعه نوشته. اساس کتاب صواعق المحرقه ابن حجر در رد شیعه است، یعنی کتابی که اومده شیعه رو رد کنه. ایشون تو این کتابش نکاتی رو مطرح میکنه، میگه در صحت حدیث قدیر شک نیست. گروهی مانند ترمذی و نسائی و احمد و اینها رو با سندهای مختلف نقل کردن که حالا ابن تیمیه هم دروغ میگه آقا هیچ کدوم از سه‌ها حدیث قدیر نکردن که یکی از دروغ‌های ابن تیمیه همینه. ابن حجر میگه ترمذی نقل کرده، نسائی نقل کرده، احمد نقل کرده، دیگران نقل. اسناد حدیث قدیر فراوان است. باز ایشون اشاره میکنه 16 تن از صحابه اون رو روایت کردن. در نقلی که احمد داره 30 نفر از صحابه در زمان خلافت خود امیرالمؤمنین، وقتی که امیرالمؤمنین از اونها خواست گواهی بدن بر شنیدن این حدیث از پیغمبر، شهادت دادن که ما این از پیغمبر شنیدیم. و میگه بیشتر سندهای این حدیث هم صحیح و حسنه و سخنی، دقت کنید، میگه التفات نمیشه، توجه نمیشه به سخن کسی که بخواد بر سندهای این روایت ارزش بگیره، اشکال بگیره. اصلا ارزش نداره سخن او. یعنی یک عالم سنی به آقای زئوس داره میگه آقای زئوس اصلا حرف تو هیچ وجاهت علمی نداره، اصلا ارزش نداره که من بخوام بیام در مورد شما آقای زئوس صحبت کنم. چرا؟ چون اینقدر روایات با اسناد مختلف و فراوان نقل شده که روایت متواتر، اکثر سندهای روایت هم صحیح و حسنه. باز در ادامه بحث ایشون یک جور دیگه اشاره میکنه که آقا روایت من کنت مولا فعلی مولا اللهم وال من والاه و آدم من آداه، این حدیث از 30 نفر از صحابه رسول خدا که اکثر طرقش و ان کثیرا من طرقه صحیح او حسن، اکثر طرق این روایت صحیح یا حسنه. اینم کتاب صواعق. باز من این کتاب رو خدمت شما عزیزان نشون بدم، کتاب رو با هم ببینیم. کتاب از صواعق المحرقه، اینجا این در صفحه 107 این به این تیکه اشاره میکنه که آقا 30 صحابیان، 30 نفر از صحابی این حدیث قدیر رو نقل کردن و کثیری از طرق این حدیث صحیح، خدمت شما عرض کنم، او حسن یا حسنه. خب اینم از جناب آقای ابن حجر، یه نفر دیگه از علمای اهل تسنن. خب نفر بعدی رو من بگم و فکر میکنم کفایت کنه. بریم دوستان اگه ببینیم نکته‌ای رو دارن مشارکت داشته باشن یک تایمی رو از دوستان بگیریم، اگر نبود باز من با کلیپ بعدی آقای زئوس بحث رو ادامه بدم. نفرات بسیار زیاده، خیلی زیاده، ولی من دیگه به همین سعی میکنم 1-2 نفر دیگه خلاصه کنم قضیه رو. نفر بعدی جناب آقای غزالی. من بیش از حدود 40 نفر از علمای اهل تسنن و سلفی و وهابی و اینا رو جمع کردم که تصریح کردن به تواتر جریان قدیر و اینی که هیچ کسی شکی در این قضیه ندارد. اونا هم که شک دارن ادعا میکنن اینها حرفشون هیچ ارزشی نداره
و جز معاند و جاهل نسبت به متون تاریخی و حدیثی کسی چنین ادعایی رو نداره. نفر بعدی جناب آقای غزالی است که توی این مطلب جناب آقای غزالی دریایی از حرف خوابیده. آقای غزالی در کتاب سرالعالمین خودش نکته رو اشاره میکنه، میگه یکی از خطبه های رسول گرامی اسلام صلی الله علیه و آله و سلم خطبه قدیر است که همه مسلمانان بر متن اون اتفاق دارن. میگه آقا همه مسلمین، جمیع مسلمین بر مسئله جریان قدیر اتفاق نظر دارن که پیغمبر چی فرمود؟ من کنت مولا فعلی مولا فقال عمر بخن یا ابوالحسن، مبارک باشه بر تو. پیغمبر فرمود هر کس من مولا و سرپرستو هستم، این علی سرپرستوست. پس عمر این گونه تبریک گفت، بخن یبنه ابوالحسن لقد اصبحت مولای، تو اکنون مولا و رهبر من و هر مولای همه هست شدی. و بعد در ادامهش میگه این سخن عمر حکایت از تسلیم او در برابر فرمان پیامبر، امامت و رهبری علی ابن ابی طالب و نشانه رضایتش از انتخاب علی به رهبری امت داره. آقای اهل تسنن و همین آقای زئوسی که ادعا میکنه آقا قدیر خلاصه دروغه و بعدش در ادامهش که اصلا تو بحث قدیر اگرم اتفاقات باشه بحث امامتی نیست، اصلا ربطی به امامت نداره. خب این فهم عالم سنی. یک، همه مسلمین اتفاق دارن بر جریان قدیر. دو، این خطبه پیغمبر خوند، این اتفاق افتاد، عمر تبریک گفت و بعد به عنوان مولا با امیرالمؤمنین سخن گفت که تو مولای ما هستی و تو اکنون مولا و رهبر ما شدی. و بعد فهم خودش رو هم مطرح میکنه که این سخن عمر حکایت از تسلیم او در برابر فرمان پیامبر داره. فرمان پیامبر چیه؟ امامت و رهبری امیرالمؤمنین و اینکه عمر هم این رو پذیرفت. اما پس از گذشت آن روزها عمر تحت تأثیر هوای نفس و علاقه به ریاست و رهبری خودش قرار گرفت و استوانه خلافت را از مکان اصلی تغییر داد و با لشکرکشی‌ها، برافراشتن پرچم‌ها و گشودن سرزمین‌های دیگر راه امت را به اختلاف و بازگشت به دوران جاهلی هموار کرد. این هم حرف جناب آقای غزالی در کتاب سرالعالمین خودش. بذارید من اسکن این کتاب رو نشون بدم. خب مجموعه رسائل امام غزالی، چون بعضی ادعا کردن آقا این کتاب مال غزالی نیست. خب اینم دروغه و مستندات بسیاری داریم که این کتاب مال آقای غزالی هست. در مجموعه رسائل امام غزالی که تمام تألیفات آقای غزالی رو در این کتاب، در این مجموعه رسائل جمع کرده، کتاب 22 که تصریح میکنه این کتاب مال جناب آقای غزالی است، در شماره 22 سرالعالمین، اینجا در این کتاب در صفحه 483 به این نکته اشاره میکنه که جماهیر همه و اجمع الجماهیر علی متن الحدیث من خطبه فی یوم قدیر خم به اتفاق. آقای زئوس اینا رو میبینید یا نمیبینید؟ این که حرف من شیعه نیست، تمام مردم و مسلمان ها اتفاق دارن بر این مسئله. بر کدوم مسئله؟ جریان حدیث قدیر خم و سخن پیغمبر و سخن عمر ابن خطاب و تا ادامه بحث. خب من فکر میکنم تا اینجا کفایت کنه. توی قسمت اول بحثمون این مطالب رو ما ارائه کردیم که آقا جریان قدیر خم نه توسط شیعه بلکه توسط مخالفین شیعه با اون مبانی و اون مقدمه‌ای که خدمت شما عرض کردم ثابت است. تواترش و حکم تواتر در نزد حکم انکار تواتر در نزد خود اهل تسنن از همین ابن تیمیهش، من این رو خدمت شما نشون بدم که شاید حالا به خیلی به درد آقای زئوس نخوره، اما این رو برای اون کسانی میخوام بخونم که سنگ اهل تسنن و دفاع از عقاید اونها رو به سینه میزنن. و این اشاره به آقای زئوس که آقا اینایی که من خوندم رو کسانی اعتراف کردن بهش که خودشون به این نکته و این مبنا اذعان دارن که کسی که با
تواتر مخالفت کند از نظر خود آقایون اهل تسنن، این شخص کافره. کتاب مجموع الفتاوای ابن تیمیه جزء الاول جلد اول صفحه 83 تصریح میکنه هر کسی با روایت و مطلبی که به صورت متواتر و یا اجماع ثابت شده باشد مخالفت کنه و این رو انکار کند فهو کافر، این شخص کافر است. همون کسانی که این مبانی و این قاعده رو چیدن اعتراف کردن به تواتر حدیث قدیر. پس این پایان قسمت اول بحثمون. حالا دوستان اگر نکته‌ای دارن ما میتونیم در خدمتشون باشیم، اگر نه من قسمت دوم بحث رو باز انشاءالله در خدمت شما باشم. عزیزان میتونن از طریق واتساپ، شماره تماس واتساپی که گذاشته شده اجازه بدید. سلام علیکم. سلام علیکم دوست عزیز. سلام. یک لحظه پشت خط باشید. ما از این پس الان دیگه در خدمت شما عزیزان هستیم، تایم در اختیار شما قرار میدیم. آقا سید راهنمای عزیز از طریق کلاب، چون اولویت با شماست، عزیزی الان واتساپ تماس گرفتن، تماسشون رو وصل کردیم. بعد از تماسشون اگر عزیزانی که خواست مشارکت از طریق کلاب داشتن من در خدمتشون هستم، صداتون رو میشنوم. فعلا عزیزی که از واتساپ تماس گرفتن تماسشون رو پاسخگو باشیم ان شاء الله. بعد برمیگردیم از طریق کلاب در خدمت آقا سید عزیز. بفرمایید دوست گرامی. جناب شیخین، آیه اکملتم دینکم، بله شما ادعا میکنید در مورد حضرت علی که درسته؟ شما اهل تسنن هستید برادر عزیز؟ بله بله. فامیل شریفتون میتونم یا اسم شریفتون رو بفرمایید تا بتونم مخاطب قرارتون بدم؟ من احمدی هستم. آقای احمدی عزیز. خب آقای احمدی، ما موضوعمون که صحبت کردیم در رابطه با بحث تواتر جریان قدیر بود. اول شما بفرمایید در مقابل به عنوان یک اهل تسنن در مقابل یک خدا ناباوری که در واقع مخالف هر دوی ما هست، شما اصل تواتر، اصل جریان قدیر رو انکار میکنید یا اصل جریان قدیر رو میگید ثابت صحیحه؟ حالا با اون به اصطلاح تفسیر و تعبیر خودتون فعلا رو کار ندارم، چون میخوام در واقع اول جواب یک آتئیست و خدا ناباور رو بدیم که ادعا کرده اصل جریان قدیر باطل و دروغه. پاسختون نسبت به این مطلب چیه بزرگوار؟ من همین الان برنامه شما رو نگاه کردم، دقیقاً نمیدونم چیز شما اصل جریان قدیر رو ما اصل جریان قدیر رو از منابع اهل تسنن امشب مطرح کردیم، ثابت کردیم اعتراف و اذعان علمای اهل سنت بر این که اصل جریان قدیر متواتره و قابل انکار نیست. شما به عنوان یک سنی اصل جریان قدیر رو قبول دارید؟ خب من که قبول ندارم. نه همینجا توقف. عزیز یه لحظه آقای احمدی، شما قبول ندارید. شما در 1400 سال پیش بودید قبول یعنی و رسیدید به این که نه همچین اتفاقی نیفتاده. کتب علمای خودتون و بزرگان خودتون. خب نه اینو از کجا میفهم؟ خب از کجا میفرمایید من قبول ندارم و میگم دروغه؟ چه دلیلی براش دارید؟ چون کسی که دستور خدا و رسولش رو قبول نکنه حکمش چیه؟ اینو به من بگو. دوست من، برادر من، یک حادثه تاریخی رو برادر من نه نمیذارم جای دیگه برید، اولی حل بشه. ببین برادر من، ما میخوایم یک واقعه تاریخی. آقای احمدی اجازه اصلا آقا شما رو تماس تو وصل کردم، بس اجازه بده که نداره دیگه، اصلا آوردم روی خط صحبت کنیم. سوال من اینه باشه بفرمایید شما سوالتون رو بفرمایید. من میگم کسی که دستور خدا و رسولش دستور رسول رو اطاعت نکنه حکمش چیه؟ این جواب سوال منو بده تا به نتیجه برسیم بتونیم. حکمش کفر طبق مبانی خودتون. حضرت علی دستور پیامبر رو اجرا نکرد، پیامبر گفت تو علی بعد از من تو خلیفه. بله. ولی علی نتونست دستورش اطاعت بکنه. حکم حضرت علی چی؟ خب شما از کجا میتونید این رو ثابت کنید که حضرت علی اجرا نکرد؟ کجاش اجرا کرد؟ مگه بعد از پیامبر خلیفه شد؟ خب همین سوالت الان ببین برادر من، یه خلط و بیسوادی و جهالت شما به مبانی همینه. من سوال شما رو اینجوری جواب میدم. حضرت هارون خلیفه حضرت موسی بود؟ کاری به هارون و قارون و اینا ما کاری داریم، کاری به هارون عزیز من.
قضیه رو نمیپیچونم، میخوام بگم بی سوادی به مبانی. اجازه بده جواب تو بدم دیگه. سوال پرسی جواب تو بدم. خب ساکت باش تا جواب تو بدم. ساکت باش تا جواب تو بدم. ساکت باش تا جواب تو بدم. در مسئله خلافت یه مشروعیت داریم، یک مقبولیت. مشروعیت خلافت با نسب امام است توسط جل الهی است. این میشه مشروعیت خلافت. اما یک مقبولیت در خلافت ظاهری داریم، اینی که مردم باید امام را بخواهند. لذا در روایات شیعه و سنی داریم که امام به مانند آقا ساکت باش، یه لحظه ساکت. آقا ساکت باش، من جوابتون میدم. قطعتون میکنم آقای احمدی ها. آقای احمدی مؤدب باش، من ساکت شدم. خب الان قطعت کردم، دوباره اگه خواستی بیا رو خط. یه مقدار ادب گفتگو رو رعایت بکن. اول من نشستم حرفاتو گوش کردم، الان دارم جوابتون میدم. الان قطعت کردم، جوابتو میدم، دوباره تماس بگیر بیارم دوباره بالا. ولی اگه بخوای اینجوری ادامه بدی نه، باید هم کلام نمیشم چون ارزشش رو نداری. در بحث خلافت یه مقبولیت داریم، یک مشروعیت. این مشروعیت جعل الهی است، خدا خلیفه را انتخاب میکنه. اما برای خلافت ظاهری بر مردم کنارش یک مقبولیته. لذا در روایات شیعه و سنی اومده که امام به مثال کعبه است. مردمن که به گرد کعبه میچرخن، نه کعبه به گرد مردم. و مردم باید از امام مطالبه کنند، درخواست کنند، اراده مردم مقبولیت بیاره برای خلافت ظاهری خلیفه. اگر مردم نخوان، بر امام حجتی نیست که بخواد خلافت ظاهری مردم داشته باشه. در قدیر خلافت ظاهری امیرالمؤمنین، در سقیفه خلافت ظاهری امیرالمؤمنین قصد شد، نه مقام امامت. مثال قرآنی داره، قضیه حضرت هارون. حضرت هارون خلیفه پیغمبر خودش، امام ناطق خودش حضرت موسی بود یا نبود؟ بله بود. حضرت موسی رفت به کوه طور برای عبادت و حضرت هارون را خلیفه خودش و جانشین خودش قرار داد. خب چه اتفاقی افتاد؟ غصب خلافت شد. مردم خلافت را از هارون گرفتند، رفتن دنبال گوساله و سامری، شدن گوساله پرست. وقتی حضرت موسی اومد، اصطلاحاً بگم به در میگن دیوار میشدن، خودش بحث مفصلی داره، به کنایه که این که امت بفهمند چی کار کردن و چطور مرتد شدن، به حضرت هارون معترض شد که چرا جلوش رو نگرفتی؟ به قول شما، به قول خودتون دیگه، حضرت هارون چرا شمشیر نکشید؟ چرا جنگ نکرد؟ حضرت هارون یک نکته رو اشاره کرد که قومت منو ضعیف کردن، من مقبولیت مردمی نداشتم، قلت یار این باعث این نکته شد. حالا شما اینجا میای یه دفعه رگ گردنت باد میکنه، میپرید تو حرف، اینا علتش جهالت شماست برادر عزیز من. پیغمبر در مورد امیرالمومنین چی فرمود؟ گفت تو جایگاه برای من به مانند جایگاه حضرت هارون برای موسی است. و از اون بر در بخاری و مسلم روایت دارید که پیغمبر فرمود هر اتفاقی که در امتهای گذشته افتاد در امت من هم میفته. یکی از صحابه پرسید، گفت یعنی منظورتون امت باشه بنی اسرائیل؟ گفت و بنی اسرائیل. حدیث منزلت رو خوندم. هارون این امت حضرت علی علیه السلامه، خلیفه‌ای که در غیاب حضرت موسی به جای ایشون نشست. این خلیفه هارون این امت مشخص، سامری و گوساله سامری این امت کیه؟ این رو شما آقایون اهل تسنن باید پاسخگو باشید. حالا این پاسخ و جواب بنده. سوال من اینه، شما ادعا کردی قدیر دروغ است. خیلی خوب، این همه علمای اهل تسنن که من الان امشب خوندم و دروغ هم گفتی آقای احمدی، من کامنتاتو داشتم میدیدم از اول لایو من تو یوتیوب. چرا میگی من تازه اومدم و ندیدم و نبودم؟ شما 40 دقیقه داری کامنت میذاری، بعد میگی من نبودم، تازه اومدم، نشنیدم. این علمای شما از ابن حجر و ذهبی و سیوطی و مناوی و خلاصه این همه افراد که ادعا کردن حدیث قدیر متواتره،
اینا کذاب و دروغگوین. الان بیا بالا احمدی جواب سوال من رو بده، فقط مؤدب باش، تو حرفم نپر، من بهت وقت میدم، شما حرفاتو بزن، منم حرفامو میزنم، هیچ دعوایی با هم دیگه نداریم. جناب آقای رضا بفرمایید. سلام علیکم. و علیکم السلام. آقا من یک سوال داشتم. بفرمایید. به غیر از واقعه قدیر، پیامبر جایی خصوصیاتی گفتن که خلیفه بعد از ایشان باید اون خصوصیات رو داشته باشن؟ بله اشاره کردم. پس خلیفه اول و دوم سوم اونا رو داشتن؟ نه، اتفاقا در اون روایت پیغمبر میگه اینها این صفات رو ندارن. خب اینها رو اهل سنت میدونن؟ اهل سنت همین الان این آقای قبلی شما آمد به عنوان اهل سنت، توی لایو هم هست، من چه یک ساعته دارم براش مستندات کتاب‌های خودشون رو میارم، وقتی نمیخوان قبول کنن چیکارش کنم برادرم؟ من یه سوال دارم، خصوصیات یک منافق رو پیامبر فرمودن؟ بله در صحیح بخاری آمده است که این منافق 4 صفت داره: دروغگوی، خائن، در امانت خیانت میکنه، حیله‌گره. همون صفاتی که در صحیح مسلم خود عمر ابن خطاب میگه نظر توی علی در مورد من و ابوبکر این بود که ما آثما کاذبا قادرا خائنا، همون صفات در بخاری و مسلم به عنوان صفات منافقین ذکر شد. آیا جایی پیامبر فرمودن که ما باید منافقین رو از بین صحابه تمیز بدیم، یعنی بدونیم کیان، دنبالش بریم بفهمیم منافق کیه، از اون پیروی نکنیم؟ داریم از این موارد زیاد داریم. حالا اون اگر اجازه بدید من اون نکته اولتون رو مستندشون نشون بدم، بعد یه لحظه ببینیم. من دوستان چون اولویت با دوستان کلاب بود. سید عزیز احمد همون رو بس باشه خدا نگهدار. یا علی قربان شما، خداحافظ شما. سید عزیز ما در خدمت شما هستیم. من تا سند این نکته‌ای که گفتم بیننده عزیز نشون بدم. ببینید در کتاب الاصابه آقای ابن حجر این روایت رو نقل میکنه از لسان مبارک امیرالمؤمنین علی علیه السلام که میگه از پیغمبر این نکته و این روایت وارده. چیه داستان؟ به سند جید در کتاب مسند احمد این روایت اومده که به پیغمبر گفتن، راویم خود امیرالمؤمنینه، که آقا ما بعد از شما چه کسی رو خلیفه خودمون قرار بدیم؟ پیغمبر میگه اگر ابوبکر رو قرار بدید آدم امین و زاهدی، خلاصه راغب به آخرت و اهل دنیا نیست. اگر عمر رو انتخاب کنید که آدم قویه و خلاصه فقط از خدا میترسه. هرچند همه اینا دروغ با وقایع مسلم تاریخی. حالا عمر شجاعه، خب عمر معروف بود به فرار از جنگ ها. خلاصه میگه اما اگر امیرالمؤمنین علی ابن ابی طالب رو انتخاب کنید که میدونم او را انتخاب نخواهید کرد. یعنی پیغمبر خودش داره اشاره میکنه که آقا شما اهل زیر بار خلافت علی ابن ابی طالب نخواهید رفت، اهل این نیستید. اما اگر علی رو انتخاب کنید، این امیرالمؤمنین است که هادی و مهدی است. اینی که در روایت اهل سنت هم اومده آقا خلافت بعد من باید میرسه به مهدیین و خلفای راشدین مهدیین. اینجا پیغمبر میگه اولا این خلیفه باید 2 صفت داشته باشه، هادی و مهدی، هدایت شده باشد و هدایت کنه. یعنی اگر کسی که خودش هدایت نشده، اون هدایت واقعی که بحث اسمته، نمیتونه بقیه رو هدایت کنه. و این علی ابن ابی طالب که دست شما رو میگیره میندازه تو صراط مستقیم، که ابوبکر و عمر شامل این صفات نیستند. ما امام برای امام پیش نمازی مسجد نمیخوایم کسی رو انتخاب کنیم که بگیم آقا قرائتش خوب باشه. نه، برای خلافت و امامت در جامعه اسلامی باید مجموع صفات رو داشته باشد که مجموع این صفات خلاصه میشه بر 2 صفت، هادی و مهدی بودن. این هادی و مهدی بودن برای 2 خلیفه اول وجود ندارد. کسی که قرار شما را تو مسیر صراط مستقیم ببرد هادی و مهدی باید باشه و این هادی و مهدی امیرالمؤمنینه. اینم اون روایت. آقا سید عزیز ما در خدمت شما هستیم. البته این رو هم بگم که آقای احمدی که اومدن میتونن دوباره تشریف بیارن و پاسخگوی مطلب من باشن. انداختنشون پایین به این دلیل بود که نمیذاشتم بنده حرف بزنم، مجبور شدم قطعشون کنم، بگم خب حالا ساکت شد و دیگه نمیتونست دخالت کنه بپره تو بحث. الان اگه میخواد بیاد ادامه بدیم باش، ما در خدمتتون هستیم. آقا سید اصلی کلا ما در خدمتتونیم. خیلی ممنون هستم آقا شهید، خواهش استفاده کردیم واقعا.
مطالبی که گفتید واقعا خیلی خیلی جالب بودش. واقعا الان کاربری که با شما تماس گرفت واقعا این مطالب رو شنیدن و همچنان سر پله اولن. بعد ایشون من از حقیقت آقا سید من تا جایی که تو ذهنم هست حدود 40 دقیقه بنده کامنت های ایشون رو داشتم تو یوتیوب میدیدم. یعنی ببینید دروغ گفتن نزد اینجا، اینکه گفتم شما مبانی اینها اینه که آقا دروغ بگید، تحریف کنید، کتمان کنید، ایشون مصداق بارز امشب بود دیگه. 40 دقیقه تو کامنت ها داره رجز میخونه و دوستان میگفتن آقای احمدی اگر میخوای واقعا حرف داری برو بالا با آقای شریفی صحبت کن. بعد اومده بالا میگم خیلی خوب آقا من این مستندات رو نشون دادم، این حرفهای علمای شما آقای احمدی پاسختون چیه؟ میگه من نمیدونم، نبودم، تازه الان اومدم، خبر ندارم چی به چی بود. خب چرا دروغ میگی برادر من؟ چی بگم والا؟ بله واقعا عجیبه. حالا دوستان عزیزانی که حاضر در اتاق هستن، اولا که بنده عرض سلام و ادب و احترام و تبریک عید دارم. اگر عزیزی سوالی مطلبی هستش هندرایز بفرمایید، حتما روی استیج شنونده خواهیم بود. ولی یه تشکرم بکنم از برادر بزرگوارم آقای سپهر که زحمت کشیدن در مدیریت اتاق کمک میکنن. اگر آقای سپهر عرض سلام، اگر مطلبی نکته حضرت عالی دارید، سوالی هستش بفرمایید بشنویم شما رو. اگر نه که فعلا حالا عزیزی هندرایز نکرده آقای شریف. بله خواهش عزیزی که هندرایز کنه حتما شنوندهش می‌خواهیم. آقای سپهر حضرت عالی مطلبی دارید، سوالی دارید؟ سلام و عرض ادب خدمت جناب عالی و سایر بزرگواران که در اتاق تشریف دارن. خدمت استاد شریفی عرض ادب و احترام دارم. علیک سلام، خیلی ممنون. به مناسبت این ایام خدمت ایشون و تمام شیعیان عزیز عرض میکنم. من عرضی ندارم، واقعا دارم استفاده میکنم، سراسر شدم گوش و استفاده میکنم از فرمایشات استاد و بهره ببرم. در خدمتتون هستم. بزرگوارید، ممنون و متشکرم. ممنون، محبت دارید آقای سپهر. از حاج شریفی فعلا عزیزی نیومده، ما شنونده مطالب شما باشیم. حالا اگه دوستانی که تماس میگیرن اگه کسی اومد بالا بنده به شما اطلاع. متشکرم، ممنون. چون ما حقیقت دیگه در واقع این برنامه متعلق به شماست و مهمان شما هستیم، اولویت تماس هم در خدمت شما ان شاءالله خواهیم بود. خب دوستان دوباره تماس واتساپی وصله، اگر میخوان تماس بگیرید نکته‌ای دارید ما در خدمت شما هستیم. به خصوص آقای احمدی که باز میبینم در کامنت ها دارن ادعا میکنن آقای شریفی دروغ میگه. من تازه اومدم و اولین کامنت منم است. باشه آقای احمدی اشکال نداره، من به قول شما دروغ میگم، شما تازه اومدید. بسم الله تشریف بیارید بالا آقای احمدی. قطعتون کردم به این دلیل قطعتون کردم چون نمیذاشه من حرف بزنم ها، برای این قطعتون کردم که کلام من منعقد بشه. الان تشریف بیارید بالا، سوال منو پاسخ بدید. علمای شما تصریح کردن جریان قدیر دروغ است و کسی منکر جریان قدیر روایاتش متواتره و هیچ کسی نمیتونه انکار کند مگر انسان جاهل و معاند. شما الان انکار کردید. دو تا مسئله است، یا علماتون دروغ گفتن و شما عالمید و علماتون دروغگو و کذاب مثل ابن حجر، مثل ذهبی، مثل سیوطی، مثل مناوی و یا نه اونا راستگو اهل علمند و شما به دلیل انکار روایت متواتر که نزد شما انکارش کفر کافرید. ما الان سوالمون از شما اینه، اینو پاسخ میدی بریم سراغ گام بعدی. آقای احمدی من منتظرتونم. سلام آقای احمدی. الو. سلام آقای احمدی. سوال منو شنید آقای احمدی؟ آقای احمدی سوال منو شنیدید؟ آقای احمدی سوال منو شنیدید الان؟ گفتی حضرت علی یار نداشته. سوال آقای احمدی بازم داری میزنی به آقای احمدی. آقای احمدی سوال من این نبود اول. گوش کن. با لا اله الا الله چرا شما دو کلام نمیتونید درست صحبت؟ آقا سوال من این بود. بنده 1 ساعت منابع کتب شما رو آوردم، علمای بزرگ شما رو آوردم، میگن روایت قدیر متواتر است، غیر قابل انکاره، کسی نمیتونه انکارش کنه اصل قدیر رو مگر انسان معاند یا جاهل. انکار تواتر هم کفر نزد شما اهل تسنن. الان این علمای شما یا کذاب و دروغگو اند، اینو من جواب بده، و شما عالم هستی و اهل علم، یا جناب عالی خب خیلی خوب. شما یه لحظه پس صبر کن آقا. پس شما که جاهلی پس صبر کن دیگه. الان شما که جاهلی آقا بذار من منعقد بشه سخنم.
آقای احمدی سخنم منعقد بشه، چون ظاهرا شما مشکل فهم دارید. ببینید گوش کن آقای محترم، گوش کن. شما میگی من جاهل و بی سوادم. شمایی که جاهل و بی سوادید، من از علمای شما این رو آوردم، حدیث، تاریخ، شعر، یعنی شعرا شعر گفتن، مورخین تو کتب تاریخی نوشتن، محدثین احادیث رو نقل کردن که واقعه قدیر اتفاق افتاده، پیغمبر این حرفا رو زده، کار فعلا به معناش ندارم. شما یه جاهل بی سواد که خودتون میگید جاهل بی سوادید، یا باید بگید علمای ما کذاب و دروغگوان، من حرفای اینا رو قبول ندارم، یا به من بفرمایید. نگاه، من اینو میگم ساکت میشم، شما 2 دقیقه حرف بزن ولی جواب سوال منو بدید، یا جای دیگه بری قطعت میکنم. شما به ما دلیل بیار که جریان قدیر دروغه و این علما کذاب و دروغگوان. بفرمایید. شما به علما استناد کردید، منم به علمای شما استناد میکنم. علمای شما گفتن، خب علمای شما میگن خدای شما دارای ابعاد طول و عرض و اینا هست، خداوند این رو شما علمای شما بگن، شما چی جواب دارید؟ خدای با ما صبر بده. خدا اولا برادر من، اون که کسی قائل به تجسیم علمای شما که خدا رو جسم میدونید و براش دست قائلید و پا قائلید و نمیدونم به جز عورت میگه همه چیز داره و شاب به امرد جوان بیریش موفرفریه که رو کرسی میشینه، اینقدر شکمش و دنبلانش گنده است که از 2 طرف کرسی میزنه بیرون، کرسی به جریق جریق میفته، کرسی به صدا میفته، ساق داره، بند تومون داره. یه لحظه تو حرف من نپر. بند تومون داره. خلاصه اون عرش که اون عرش و کرسی از سنگینی خدا به ناله میاد. این بحث تجسیم که مال ما نیست، مال شماست. جواب سوال منو بده برادر من. اگر جواب سوال نداری بریم بیننده بعدی. علمای شما گفتن حدیث قدیر متواتره، کسی منکر نمیشود مگر جاهل معاند، و اگرم کسی منکر بشه کافره. شما الان به من بگو چه دلیلی دارید که میگید قدیر دروغ است، اتفاق نیفتاده، و این حکم این علماتون که دروغ گفتن، کذابن و این همه حدیث در موضوع قدیر با اسناد مختلف نقل کردن، اینا حکمشون چیه؟ به من دوباره این سوالتون پاسخ بدید. من از یوتیوب دارم میبینم، با همون یوتیوبی که گوشیم هست دارم نگاه میکنم، من که نمیبینم. بیا جلو بیننده و با سند صحیح بیا نشون بده. چشم. سند مثل آدم. من فکر میکنم از اون موقع دارم با آدم صحبت میکنم. اگر شما این الان سندش شما از یوتیوب داری میبینی، سیر اعلام نبلای جناب آقای ذهبی، الان سندش رو مجدد میارم. خب کتاب سیر اعلام نبلا مال جناب آقای ذهبی میبینی الان تو یوتیوب؟ ببین دقیقاً اون جمله رو میاری. اصلا آقا اسکنش رو دارم نشون میدم. الان اسکن میبینی تو یوتیوب؟ من دارم با هم دارم صحبت میکنم. دکتر شریفی، من جسارتاً میونه کلامتون امکانش هست صدای این کاربری که دارین میشنوید رو یه مقدار تقویت کنید که اینجا چشم بروی چشم بیشترشه. آقای احمدی الان اسکن رو میبینی برادر من؟ خودم عزیزم من دارم برای بیننده قشنگ نشون بده. آقا الان اسکنشو برادر اسکن رو گذاشتم تو یوتیوب. همون لا اله عزیز برادر من، آقای محترم بابا خب اول ببین تصویر یوتیوب میبینی یا نمیبینی الان؟ من که نمیبینم، گفتم برای بیننده ها نشون بدم. برای بیننده ها واضح الان آوردم نشون دادم. شما اگر شما نمیبینی، میگه نگفتی من از یوتیوب دارم میبینم برنامه رو. حالا من یوتیوب نشون دادم که من دارم قطعش کردم از واتساپ دارم زنگ میزنم. شما اصلا الان با واتساپ زنگ زدی، پس یوتیوب نمیبینی دیگه. خب اگر آقا یوتیوب رو نمیبینی چه لزومی داره بس میگی تو یوتیوب تصویرش رو وقت خودت نمیبینی؟ برای بیننده ها من برای بیننده ها 1 ساعت آقا برای بیننده ها 1 ساعت دارم نشون میدم. همون جمله رو گفتی کسی از علمای سنی گفته کسی که قدیر رو قبول نداشته باشه نمیدونم کفران همینم نفهمیدی. اولا سند مال حدیثه نه نقل عالم. میگه اون حرف عالم رو بیار، بعد میگه با سند صحیح. فرق سند رو با فرق قول عالم رو هنوز نمیفهمی. این که اول. نکته دوم، بنده گفتم علمای شما گوش کن دیگه، گوش کن تا جوابتو بدم. نکته دوم گفتم علمای شما میگن حدیث قدیر متواتره و علمای شما گفتن گوش کن باریکالله و کسی که حدیث متواتر را قبول نکند کافر است. بفهم چی گفتم اول؟ انکار آقا
روایتی که داری نشون میدی همین جمله رو الان میارم براتون. چش الان میارم. این کتاب گوش کن. این کتاب سیر اعلام النبلا مال آقای ذهبی میگه ابن جریر طبری احادیث قدیر را، سندهای قدیر را جمع کرده بود. 4 جلد کتاب فقط حدیث قدیر، سند اسناد حدیث قدیر، 4 جلد که در نقلای دیگه که من از ساعت 1:10 1:11 آمدم تا 70 تا صحابه رو نقل کردن علمای شما. بعد تصریح کردن روایت قدیر متواتر است. من با نقل تواترش هم بیارم که دیگه خلاصه حرفی نباشه. آقای ابن کثیر در کتاب همینه آقا جان، همینه آقای محترم همینه. نه بذار همین حلش کنم. بذار خیلی خوب همین کتاب البدایه و آقا ساکت باش دارم. لا اله الا الله. آقا باشه سب بده. خیلی خوب سب بده تا بیارم. کتاب البدایه و النهایه آقای ابن کثیر جلد 7 تصریح میکنه حدیث قدیر متواتر می باشد و به صورت قطعی از پیغمبر نازل شده که فرمود در مورد امیرالمؤمنین حدیث قدیر را. خب اینم از آقای ابن کثیر. 2 تا نقل آوردم در رابطه با چی؟ در رابطه با تواتر. اما بریم کفر تواتر. گوش ساکت باش یه لحظه ساکت باش. بریم سراغ کفر. کسی که آقا یه دقیقه آقا همونه میخوام بگم دیگه. لا اله. این هم بذار تموم بشه صحبتم. بذار آقا جان بذار صحبتم تموم بشه. 1 سال بابا آدم حسابی 1 سوال پرسیدی هنوز جوابش تموم نشده. بذار من اینو ثابت بکنم بریم که بعدی. تو سوالو نفهمیدی آقا. سوالو نفهمیدی. لا اله. آقایی که خودت میگی بی سواد جاهلی، سوال تو چیه؟ بفرما سوال. همون روایتی که گفتی نری سراغ دیگه. کسی علمای شما گفت اگه کسی روایت قدیر رو قبول نکنه کفر. همین روایت نری سراغ دیگه. همین روایتی که الان گفتی آورد و گفته کسی که روایت قدیر رو قبول نداشته کفر. همین تو همین روایت بیاد. نری سراغ روایت دیگه که علمای شما گفتن کسی قدیر رو قبول نداشته باشه کفر. همین دقیقاً همینو بیاد. همین تو همین روایتی که الان خوندی گفتی متواتره. خب اونجاش هم باشه کسی که به علمای سنی گفته باشه اگه کسی این روایت رو قبول نداشته باشه کفر. همینو یکی از سخت‌ترین کارهای برای بشر اینه که با یه سری انسان‌های جاهل متعصب بخواد گفتگو کنه. آقا بفهم اصلا مبنا چیه. یه دقیقه ساکت باش تا جواب تو بدم. چشم. من مبانی بحث رجال و علوم حدیث شما رو گفتم. بفهم اول حرف رو. من میدونم تو چی بخوای بگی، برای همینم میگم خدا به من صبر بده. آقا روایات دسته‌بندی میشه. بالاترین درجه اعتبار حدیث در نزد شما اهل تسنن و شیعه چیه؟ تواتر. وقتی روایت شد متواتر یعنی قطعی و یقینی است، احتمال هیچ گونه کذب و دروغی هم بهش نمیشه داد. حالا علمای شما تصریح کردن که هر کسی یک روایت متواتر را انکار کنه، یک تواتر را انکار کنه میشه کافر. احادیث متواتر شما چیه؟ یکی از اون احادیث متواترتون جریان قدیره. من اول ثابت کردم برای شما که حدیث قدیر طبق کلام علمای شما متواتره، تا 70 تا صحابه نقل کردن. خب اصل تواتر ثابت شد. حالا حکم انکار تواتر رو میخوام بخونم که آقا کسی تواتر رو انکار کرد حکمش چیه. الان مدرک اون رو نشون میدم. کتاب مجموع الفتاوای آقای ابن تیمیه. از زیادم دارم از ابن تیمیه، از خیلی یادی هم دارم. این ابن تیمیه کتاب مجموع فتاوای ایشون در جلد 1 صفحه 83 تصریح میکنه هر کس روایت متواتر و اجماع را انکار کند این شخص کافر است. این از یک نفر، از آقای ابن تیمیه. من چند نفر دیگه هم از یه نفر دیگه هم بخونم که فکر نکنه همین ابن تیمیه است. بعد خدمت شما عرض کنم از فارس زبانان بخونم، شاید عربی نفهمید فارسی که حداقل میفهمید دیگه. این کتاب احسن المقصود یکی از کتاب‌های اعتقادی اهل تسنن ایران، احسن المقصود فی توحید المعبود، مال جناب مولانا عبدالواحد سیدزاده پدر خانوم مولوی حسینپور، مولوی محمد یوسف حسینپور با تقریض مولانا مفتی کفایت الله دهلوی مفتی اعظم هند. اینجا اشاره میکنه برخی از عقاید کفریه، یعنی اعتقاداتی که اگر داشتی کافری. چیه؟ انکار کردن نصوص قطعی و ثبوت، یعنی آیات قرآن
و احادیث متواتر. هر کس یک حدیث متواتر رو انکار کند این شخص کافره. الان شما میگی من حدیث قدیر رو و اصل قضیه قدیر رو قبول ندارم، علماتون گفتن حدیث قدیر ثابت، روایاتش متواتر، و شما که داری روایت متواتر رو انکار میکنی طبق مبنای علمای خودتون کافری. الان با من پاسخ تو بده داستان. بفرم. فقط صحبت نکنم، خواهش کنم. بفرم. 3 دقیقه به من اجازه میده، 2 دقیقه. بفرمایید تو موضوع صحبت کنیم داشتم. شما اصلا برداشتتون از قدیر اشتباهه. قدیر دسته بودن که با حضرت علی در سر غنایم اینا بحث داشتن، اینا قرار میکردن. حضرت محمد پیامبرم دست علی رو بالا برد، بخاطر هر کی با علی دشمنی کنه با من دشمنی میکنه. نگفت حضرت علی بعد از من جانشینه. اگر گفت جانشینه چرا حضرت علی قبولش نکرد؟ چرا دستور رسول اجرا نکرد؟ صحبت کنم آقای احمدی. آقای احمدی، خب شما که برادر من 1 ساعت داری میگی حدیث قدیر اصلا اصلش دروغه، بعد الان این داستانی که باز بافتی که قضیه قدیر اختلاف حضرت علی با صحابه بوده از کجا آوردی؟ چطور تا الان اصلش دروغ بود؟ وقتی اصلش دروغه آقا تو الان میگه تو الان بابا خدا پدرتو بیامرزه، تو رو خدا من مریض احوالم اینقدر سر به سرم نذار. 1 ساعت من با شما دارم سر اصل قدیر بحث میکنم، میگی اصل قدیر دروغه، اصلا این نبوده. این گوش کن برادر، گوش کن، نگاه باز تو حرف من پریدی. آقا تو حرف من گفتم آقا اصلا به این که قدیر قضیهش چی بوده کار نداریم. اصل واقعی قدیر 1 ساعت من دارم با شما کلنجار میرم، به والله فشار من یعنی از بستی که با امثال شما میریزم به هم، به خاطری که نمیخواید، یعنی همه جوره تلاش میکنید نفهمید واقعا. خب خیلی خوب، وایسا آره خیلی خوب برادر، من یک سوال ازت بپرسم، خیلی برام مهمه، به خدا برام فهمش خیلی مهمه، خیلی دوست دارم بفهمم. جناب علی بعد 1 ساعت اومد گفت آقا قبول. خب چرا از اول وقتی یک چیز رو علم نداری میای جلو و علی کی همینجوری میپیچه؟ قبولیش خب شما نمیدونی چرا؟ خب چرا حضرت علی دستور رسول رو عزیز من جواب اونو تو دادم. من سوالم از تو اینه، وقتی تو یک چیزی رو نمیدونی، آقا گوش کن آقای احمدی حابیل قابیل چیه؟ آقای احمدی گوش کن، من سوالم از تو اینه، اگر نمیدونی، اگر اطلاع نداری، چرا میای اینجا به دروغ میگی آقا من حدیث قدیر میگم باطل دروغه؟ چه همون بگو آقای شریفی من یک شبهه دارم. شبهه من اینه اگر قدیر امامت و خلافت هست چرا حضرت علی مثلا برای خلافت خودش شمشیر نکشیده؟ خب اینو من جواب تو میدم، اما من سوالم از تو اینه چرا آقا به من گفتی قدیر دروغه؟ برادر من شما به من گفتی قدیر از اساس و ریشه قضیه دروغه، اصلا هیچ اتفاقی نیفتاده. بعد 1 ساعت اومدی میگه قدیر دوستی حضرت علی بوده. حالا ازش سوال میپرسم، همین داستان هندی که تعریف کردی که توی قضیه قدیر صحابه با حضرت علی اختلاف داشتن و پیغمبر اومد اونجا گفت آقا حضرت علی دوست داشتن اختلاف، این از کدوم کتاب با چه سندی نقل کردی؟ بفرما. آقا شما ادعا کردی برادر من ادعا نکردم هنوز، الان ادعا کنم برای تو 100 تا سند میارم همونجوری که تا الان آوردم. الان به من اینو بگو، شما یک ادعایی کردی، فرق آقای محترم آقای احمدی نگاه کن، تو رو خدا جان هر کی که میپرستی گوش کن آقای احمدی گوش کن آقای احمدی تو رو میگم به مقدساتی که قبول داری بذار تا 10 ساعت بهت وقت میدم، همینجور گام به گام بریم جلو. من هر ادعایی میکنم مدرکشو میارم. الان یه ادعایی کردی، من هنوز ادعامو شروع نکردم، ادعامو شروع کنم مدارکا رو بعد میریزم همینجور. الان یه ادعایی کردی، گفتی قدیر رو پذیرفتی، اصل قدیر رو ادعا کردی، قضیه من کمکتم کنم جیش یمنه، صحابه با حضرت علی اختلاف داشتند و پیغمبر گفت حضرت علی دوست داشته باشید. این رو سند و مدرکش رو از کتابای شیعه نه از کتاب خودتون برام بیار. من الان من گفتم که عالم نیستم ولی شبهه. آقا عالم نیستی که برادر من، پس چطور حکم صادر میکنی؟ خیلی حالا من بهت میگم، الان من یک سوال میپرسم. من سوالم این بود که پیامبر دستور رسول اجرا نکرد، شما نمیتونی جواب بدید. آقا جواب تو دادم، چند دفعه جواب تو دادم. شما خلافت حضرت هارون رو قبول داری یا نداری؟ برادر من شما آقای محترم شما بذار پس گام به گام بریم جلو. آقا نپیچون چیه؟ آیه قرآن دارم میخونم، میگه نپیچ، آیه قرآن میگی با پیچوندن. سوال منو جواب بده، اگر میخوای ادامه بدم باید ادامه بدم. نه یه لحظه اجازه بده. معلم از این دانش آموزش میگه چرا مشهد رو ننوشتی؟ میگه آقا حسن هم ننوشتی. بابا تو به حسن چیکار داری؟ من دارم به تو میگم، من
مثلا سر حضرت علی چرا دستور رسول اجرا نکردین؟ چرا حبیب شما خب آقا ده دفعه شنیدم حرف تو. جواب الان بهت میدم. من سوالم از تو این بود. خب صبر کن که من مثل تو نیستم آقا. من سنی نیستم. یه دقیقه ساکت باش تا جواب تو بدم. شما از کجا میدونی اجرا نکرد؟ بفرمایید. بفرم. چرا جانشین نشد بعد از پیامبر؟ به خاطری که مردم قصد خلافت کردن نذاشتن. مگه پیامبر وقتی که پیامبری مقبول شد گفت مردم قبولم نمیکنن من ولش کنم پسلتو؟ مردم مگه حضرت علی ول کرد؟ حضرت علی ول نکرد که. حضرت علی فقط بیبی از زهرا به شهادت رسید. پیامبر موقعی که مقبول شد خب مردم به خدا گفت مردم قبول نمیکنن. آقا نه امیرالمومنین. خب من همین رو میگم امیرالمومنین ول نکرد. امیرالمومنین هم احقاق حق کرد. به این دلیل الان یک دلیل چرا حضرت علی با ابوبکر بیعت نکرد؟ چرا حضرت علی با ابوبکر بیعت نکرد پس؟ آقا حضرت علی آقا حضرت علی نگاه برادر اخوی آقای احمدی من سنی نیستم دروغ میگم برای آقای احمدی الان به شما میگم حضرت علی شما میگی حضرت علی ول کرد، میگم نه ول نکرد. حضرت علی تا روز آخر هم پای حقش ایستاد، ادعای مطرح کرد، لذا با ابوبکر بیعت نکرد و به ابوبکر گفت در حق من در موضوع خلافت استبداد کردی، خلافت حق منه. آقای محترم آقا جواب سوال منو بده برادر. چرا حضرت علی با ابوبکر بیعت نکرد؟ چرا ادعای خلافت کرد؟ اینو من بگو. چرا؟ آیا هوا و هوس داشت، دنبال قدرت بود، ریاست طلب بود که ادعای خلافت کرد با ابوبکر بیعت نکرد و ابوبکر و عمر رو دروغگو، خائن، هیله‌گر و ظالم و فاجر معرفی کرد؟ یا نه اینی که از پیغمبر نص داشت؟ مگه پیامبرم دشمنان اینه داشت هیله‌گر و همش؟ چرا؟ باز خوبه که آقا امیرالمومنین نکشید، امیرالمومنین دست امامتش نکشید برادرم. خب چرا در این راه خودش جون خودش رو نجات داد؟ به همون دلیلی که حضرت هارون جون خودش رو به خطر انداخت، به همون دلیلی که پیغمبر به همون دلیلی که پیغمبر تا وقتی تو مکه بود اصحاب شهید میشدن، شکنجه میشدن، اما دستور به جهاد نداد، فقط دستور میداد صبر کنید، چون گفت یاری ندارم در مکه. پیغمبر ترسو بود تو مکه، بزدل بود تو مکه؟ نه پیغمبر تو مکه جهاد کرد. پیغمبر تو مکه جهاد کرد. به خاطری که اکثر صحابه منافق بودن. به خاطری که اکثر صحابه منافق بودن. میگم به خاطری که اکثر صحابه منافق بودن. به این دلیل وقتی که حضرت علی وقتی چوب دستیشو به سنگ میزد شطور بیرون میامد، چرا چوب دستی رو نزد که یاد بیرون؟ به همون دلیلی که پیغمبر هم معجزه داشت، اما در اکثر جنگاش با معجزه کار پیش نبرد. عموش حضرت حمزه هم در جنگ شهادت داد. موفق باشی آقای احمد. موفق باشی دیگه. بحث وقتی نخوای چیزی رو بفهمید همیشه این دیگه، همه چیز زیر سوال میره. پیغمبر زیر سوال میره، قرآن زیر سوال میره، خدا زیر سوال میره، حضرت هارون زیر سوال میره، قرآن و خدا، کتاب خدا و انبیا میشن خلاصه مزخرفات، روایات خود صحیح خودشون میشه مزخرفات، چون نمیخواد قبول کنه. امیرالمؤمنین دست از احقاق حقش و ادعای حقش نکشید. بیبی حضرت زهراش هم سر همین از دست داد. او اولین شهیده راه امامت امیرالمؤمنین بود. با ابوبکر هم بیعت نمیکنه، مخالفت با ابوبکر هم اعلام میکنه، احقاق حق هم میکند. یه روایت الان بخونم، روایت جالبیه. دلیلش صحابه منافق، نفاق صحابه، زیر بار نمیرن، تعارف هم نداریم. امیرالمؤمنین یه روایت من مثلا بخونم، روایت قشنگیه، انصاب الاشراف بلازری. حدیث شماست تازه ها، هنوز این حدیث شماست. ببین چی میگه امیرالمؤمنین در این روایت با سند صحیح. جانم قربان این مظلومیت امیرالمؤمنین. میگه آقا احدی از این امت از ظلم و مصیبت آنچه را که من علی ابن ابی طالب دیدم ندیده. کیا بهش حضرت علی ظلم کردن؟ که حضرت علی اینجا میگه من مظلوم ترین این امت بودم، هیچ کس به اندازه من دچار ظلم نشد. کیا بودن ناب که حضرت علی ظلم کردن؟ تو کدوم عصر زندگی میکرد امیرالمومنین؟ عصر صحابه مگه نبود؟ میگه رسول خدا از دنیا رفت و من حق مردم نسبت به این امر خلافت بودم، ولی مردم با ابوبکر بیعت کردن. ابوبکر هم عمر جانشین خودش کرد. منم مجبور شدم، تسلیم شدم، مردم منو نخواستن. سپس مردم با عثمان بیعت کردن، منم تسلیم شدم و رضایت دادم به این.
که مردم نخواستن منو، با اینکه من حق مردم بودم در بحث خلافت. حالا چی میگه؟ زمان معاویه است. این روایت شماست، ما این اعتقادات رو و ما این خلاصه مطالب از کتاب خودمون با دلایل بسیار محکمتر و قویتر. ولی حضرت علی میگه الان چی؟ الان چه اتفاقی افتاده؟ الان بین من و معاویه مردم شک دارن. خب این هم از کلام امیرالمؤمنین. من این اسکن رو نشون بدم مطلب رو. خب این عزیزی که تماس گرفتن تماسشون قطع شد. اگر دوباره مجدد تماس بگیرن، من وصلشون کردم ولی تماسشون قطع شد. خب سلام علیکم. الو الو، سلام علیکم دوست عزیز. وقتتون بخیر. قربان شما، وقت شما هم بخیر. در خدمتتون هستم، بفرمایید. سلامت باشید. متشکرم. سلامت باشید. من الان شاهد صحبت‌های آقای احمدی بودم و صحبت‌های شما. من چند تا نکته رو می‌خواستم عرض کنم. بفرمایید. نکته اول این که دوستان اهل سنت بعضا اومدن اینجا تریبون سخنرانی کنن، یعنی گوشا رو بند میکنن، گوشا رو میبندن، هیچی نمیشنون، فقط اومدن صحبتشون رو بگن و توقع دارم که آقای شریفی هم بگه بله آقای اهل تسنن، آقای احمدی شما درست میگی، حرف درسته، و اونم بگن دیدی آقای شریفی نتونستی جواب ما رو بدی، ما برحقیم، خداحافظ. گوشا رو کامل کلم کردن. و نکته دومم برای مخاطبین عزیز میگم 100% از من عالم‌تر و آگاه‌ترن. آقای احمدی و دوستان دیگه، این شیوه بحث منطقی نیست. اگر شما برای مخاطب شعوری قائلین، جناب آقای احمدی بزرگوار، یه جور علم داشته باشین یا با مباحث تاریخی رو بخون بعد بیا حرف بزن. این که شما میای اول میگی من عالم نیستم، بعد میای ابا و ردای عالمیت رو میپوشی و یه حکم صادر میکنی. اول بار میگی که آقا قدیر اصلا صحیح نیست، من قبولش ندارم، بعد دوباره میگی نه من قبول دارم، معنیش این نیست. این دروغ‌های خیلی جالبی نیست و شعور مخاطبین رو به سخره میگیره. فکر کنین ما مخاطب نمیفهمیم. و دو نکته من می‌خواستم، یه سوال و دو نکته. اول اینکه بحث تاریخی قدیر رو من روی بحث مطالعه کردم. حالا آقای شریف استاد هستن در خصوص اینکه چرا حضرت علی جنگ نکردن، مفصل بحث جناب شریفی توضیح میده. ولی من توی منابع تاریخی خوندم جناب شریفی که یکی از دلایلی که صحابه بعد از وفات پیامبر به سمت حضرت علی رفتن، چون حالا میدونستن دیگه پیامبر هم دارن به شهادت میرسن یا رفت میکنن بر اساس روایت متفاوت، این بود که شایعه پخش کردن بنابراین که پیامبر حضرت علی رو عزل کرده. اینو من به منابع تاریخی مطالعه کردم، البته هنوز صحت سنجیش نکردم. این نکته‌ای که گفتید دوست عزیز آیه قنبری فکر می‌کنم اگه فهمیدتون درست بگم، این نکته‌ای که گفتید ابن ابوالحدید معتزلی شافعی در شرح نهج البلاغه خودش نقل میکنه از ابوبکر که وقتی ابوبکر ادعای خلافت کرد به ابوبکر گفتن که خب پیغمبر امیرالمؤمنین رو در قدیر نصب کرده. ابوبکر اونجا گفت بله در قدیر این کار رو انجام داد پیغمبر، اما بعداً پیغمبر این حکم رو نسخ کرد. این مطلبی که فرمودید در شرح نهج البلاغه ابن ابوالحدید ذکر شده. خدا خیرتون بده، بسیار عالی. پس دوستان اهل سنت از جمله احمدی میگن که مگر این همه صحابه توی قدیر رو نبودن، پس چرا اینها نیومدن به سمت حضرت علی یاد نشدن؟ دلیلش همین شایعی بود که پخش کردن. اون زمان هم مثل الان بود، الان همین شایعات و جنگ روانی به همین شکل بود. نکته دوم، حضرت علی به هیچ وجه کوتاه نیومد از حد خودش. روایات متعددی هست که حضرت علی پای حق خودشون وایستادن و توی کتب تاریخ من دیدم که حتی در مسئله هجوم به خانه حضرت زهرا عمر رو بلند کردن و کوبیدن زمین. بله. این که ما بگیم حضرت علی هیچ کار نکرده دروغ، ولی دست به شمشیر نبردن. چرا؟ چون بعضی از مورخین درس بس میدم جناب شریفی، بعضی از مورخین تصریح میکنند که عائله فدک کودتا بود. چرا کودتا بود؟ حضرت علی میخواست این فدک رو از دست
غاصبین خلافت ابوبکر و عمر بگیره که اونها منبع مالی نداشته باشن که ارتش برای خودشون درست کنن و یک جماعتی برای خودشون، جماعت چماقداری برای خودشون درست کنن که اینا بتونن خلافت رو غصب کنن. وگرنه حضرت علی و حضرت زهرا دنبال فدک و مال نبودن، دنبال این بودن منبع مالی این کودتاچیان گرفته و ازشون پولی نداشته باشن که بتونن کودتا کنن. و وقتی حضرت علی دید بله دیگه اینجا منبع مالی کودتاچیان تأمین شده و ارتش دارن، تجهیزات دارن، حضرت علی یارش قلیله، یار نداره، اعتراض خودش رو به طرق‌های مختلف گفت ولی جنگ نکرد. ممنون آقای قنبریان، ممنون و متشکر از مطالبی که فرمودید. ببخشید چون وقت گذشته و دوستان عزیز دیگه هم هستن، عذرخواهی میکنم. اگر به همین مقدار اکتفا کنیم ممنون میشم از شما. عزیزید، بزرگوارید، یا علی موفق و مؤید باشید. خداحافظ شما، قربان شما، سلام باشید. خب آسیده عزیز، ما در خدمت شما هستیم. من تو کامنت ها دیدم جناب آقای سیمرغ ظاهرا قصد داشتن که ورود به بحث داشته باشن. هستن ایشون هنوز؟ ایشون حقیقتا برای چند دقیقه اومدن ولی نتونستن صبوری کنن. شما در میانه بحث گرم با آقای احمدی بودید. بله. گفتن که بعداً با پیام میدن در اینستاگرام. حالا این نکته رو من بگم، آقای سیمرغ من یکی از برنامه‌های یک سری از مطالبش رو همین برنامه اسکان ملحدی نقد کردم، به ایشون هم اطلاع دادم، همینطور که امشب با آقای زئوس اطلاع داده بودم که آقا اگر میخواید تشریف بیارید در گفتگو شرکت کنید ما در خدمتتون هستیم. با آقای سیمرغ هم اطلاع داده بودیم و ایشون نیومدن، گفتن که برامون مقدور نیست. ولی حالا امشب من الان کامنتش رو دیدم، ایشون هم اگر میخواد گفتگویی داشته باشه ما در خدمتشیم. گفتم موضوع ما هم نقد همین مطالب و مواردی که در رد عقاید شیعه دارن، ما انشالله حاضریم تشریف بیارن گفتگو باشون داشته باشیم. خب اگر عزیز بزرگوار نیست، ما بیننده ای رو از طریق واتساپ داریم، صدایشون رو بشنویم. آقای رهنما. بسیار عالی، بفرمایید. سلام علیکم السلام، شب شما بخیر، در خدمتتون هستیم. درود فراوان خدمت شما استاد بزرگوار آقای استاد شریفی و همچنین آزاری که بیننده لایوهای پربرکت در این حجمه‌ای که به شیعه دارن این برادران اهل تسنن. استاد من یه مطلب ریز 30 ثانیه‌ای بگم و از جناب عالی یه سوال و دو درخواست دارم که سری اسناد که بیشتر آقای احمدی این اسناد رو ببینن، فکر کنم حداقل الان که دیگه آرومتر شدن اینا رو دیدن یکم برن تو فکر، نمیگن که عقاید عوض کنن یا نکنن که ما مربوط نیست. والا من قبل از اینکه شما شروع کنید، اینو مقدمه رو بگم. خدا رو شاهد میگیرم یکی از دعاهایی که من حرم هر امامی که میرم اونجا میگم خلاصه خدا رو قسم میدم به حق اون امام، از اون امام میخوام که آقا یه مقدار به ما صبر بدید، به ما یکم به من صبر بدید. خب به خدا من اینقدری تو با امثال این آقای احمدی ها اذیت میشم. میدونی اذیتی من چیه؟ اون شب یه بیننده اهل تسنن اومد مال افغانستان، اومد اشکالات چند مطرح کرد، مطالب من بهش جواب دادم، گفتم خب نظرتون چیه؟ گفت آقای شریف من اطلاعی ندارم، باید میرم اینها رو میپرسم. آره میرم اینها رو میپرسم. من چقدر از این بیننده تعریف و تمجید کردم، دیدید هیچ گیری هم بهش ندادم. یعنی به محض گفت آقای شریف من اطلاعی ندارم، نشنیدم، گفتم آقا خیلی نکته خوبی بود، من از این وجدانت و از این انصافت خیلی خوشم اومد، برو اینا رو شما از علماتون سوال کن بعد بیا من. یعنی اصلا من مطلب خشخاش نداشتم بگم نه حالا که اومدی اینجا باید اینا رو جواب بدی، من نمیذارم، نه اصلا توی فضا نیستم. اینقدر لذت میبرم یه بیننده بیاد چه شیعه چه اهل تسنن موضوعی که بهش بگی اولا حکم صادر نکنه تا اگر جاهله. حالا این آقا میگه من جاهلم، به همه جام رفت از ورم میگه من جاهلم. وقتی جاهلی حکم صادر نکن، سوال بپرس. دو وقتی سوال میپرسی جواب بهت میدم براش جوابی نداری، بگو آقا من برام تحقیق میکنم سوال میپرسم. اما من قدری میریزم به هم، میاد اینجا یک ساعت وقت همه رو گرفته روی یک موضوعی که ما این همه مدرک آوردیم، اصل و اساس باطله. بعد یک ساعت سری آقا باشه این قبوله درسته، بعد یک داستان میبافه. خب بابا تو تکلیف منو مشخص کن. اگر جاهلی بی سوادی چرا اینجوری میای بحث میکنی؟ اگر اهل علمی خب چرا اینقدر دروغ، چرا اینقدر تناقض؟ بابا یک کلام نمیدونم میرم میپرسم، به خدا کار سخت نیست. بعد من از این میریزم به هم. من همیشه با خودم میگفتم خدا این برای من یک نکته ای بود،
یه نکته بود همیشه میگفتم این که پیغمبر ما فرمود هیچ پیغمبری از انبیاء الهی به اندازه من اذیت نشد. گفتم خدای تاریخ انبیا رو من میخونم، بعضی از انبیا به طرز بسیار فجیعی اینها زندگی کردن، این از نظر زندگی ظاهری اون ظلم هایی که به اینها شد، آقا یک نفر بهشون ایمان نیاورد، آخرم تیکه تیکشون کردن، سوزوندنشون، نمیدونم تو پوست حیوان الاغ کردن، آتیششون زدن، لای دو تا درخت گذاشت، لای درخت گذاشتن و وسط اره کردن، دو نیمشون کردن. این پیغمبر ما که از ظاهر این اتفاقات براش نیفتاد، چرا این پیغمبر میاد میگه که آقا هیچ پیغمبری بنظر من؟ بعد از توی منابع به این رسیدم که پیغمبر میگفت هیچ پیغمبری مثل من به قوم متعصب جاهل لجوج معاند مبتلا نشد و این همه پیغمبر رو خیلی اذیت کرد. باور کنید من گاهی وقتا که با این آقایون بحث میکنم فقط خودم رو دارم میجوم که آروم کنم خودم و آقا که چیزی به این آقا نگم. یعنی اینقدری انسان باید خودش رو تحقیر کنه، چقدر سخته که جلوی این افراد بخوای خودتو کنترل کنی. دعا کنید خدا به ما یک صبری بده. من فقط میتونم این رو بگم. الانم بازم میگم آقای احمدی، من اگه تند شدم نسبت به همون تعصب جاهلانه شما، بازم من عذرخواهی میکنم، بازم عذرخواهی میکنم. شما هم منو ببخشید اگه نسبت به شما تند شدم، ولی واقعا حق به من بدید که من دیوار پیدا کنم سرمو دیوار بکوبم برای این ادعاهایی که در عینی که خودتون میگید جاهلید، اما این تعصب جاهلانه شما شسته همه چیز رو، انصاف و وجدان و عقل و فهم و شعور رو، حتی احترام به مخاطب که اون عزیز قبلی بیاد بگه آقا به عقل ما به شعور ما توهین نکنین، ما وقتمون از سر جوب که نیاوردیم اینجا نشستی شما همینجور برای خودت میبافی. واقعا دیگه نمیدونم چی بگم. ما در خدمتتون هستیم، بفرمایید. من که از راست خدا به شما صبر رو بده و که دادن و سرپیشگی که شما دارید خدا رو گواه میگیرم. من به عنوان یه شیعه که با پیروان احمد بصری گهگاهی با پیروانش یه گفتگوی ساده دارم، اینا 12 امام رو قبول دارن، باشون شما سر کله میذارید. منم در خیلی سطح‌های پایین‌تر با این پیروانش که صحبت میکنم واقعا هم اعصاب آهنی میخواد، هم وقت زیاد میخواد. یعنی شما با آتئیست، با معاند، نمیدونم با ملحد، با اهل تسنن، با عالمینشون، با شیوخشون، یعنی سر و کله دارید تو مناظرات و تو مباحثات و گفتگوها و لایوا. یعنی اینا رو اگه هم یه جمع‌بندی بذاریم توی یه جعبه‌ای، واقعا من ندارم، امثال مثل ما نداریم و خدا بیشتر بهتون بده. خدا این صبر و این اعصاب و این آرامش بیشتری بهتون بده. من گفتم یه نکته دارم و 2 سوال دارم استاد. نکته ای که اشاره دارم به آقای احمدی که هی اصرار داشتن آقا من توی واتساپم و توی لایو یوتیوب نیستم. شما برادر بزرگوار این ویدیوها بعد پخش زنده‌ای که داره صبح فرداش تکرارش رو میتونی تو کانال ببینی. اون جایی که شما میگی آقا برا من نظر بذار برا بینندان هست، برو نگاه کن ببین گذاشتن برات یا نه. یه رو سر همین موضوع شما بحث داشتید، سر همین یه رو 5 تا 3 دقیقه 5 تا بیننده مثلا میتونست بیاد صحبتشو بکنه، حرفشو بزنه، سوالشو بکنه، بره دنبال این که میگن وقت گرانبهاست. شما که متوجه نیستی، فقط تعصب کورکورانه. ببخشید من اینو میگم استاد، کلی میگم، وقتی که جایی که دل تعصبو میگیره، ببخشید اینو میگم، عقل دیگه کارایی نداره. یعنی عقل پیش گذاشته کنار. اون چیزی که شما تو برنامه قبلیتون گفتین حجت از حجت‌های ظاهری و باطنی تو مبحث این مورد داشته صحبت می‌کردید. این مطلبی که با آقای احمدی می‌خواستم بگم. استاد شما یه زحمت بکشید اگه وقت هست و اگه شما وقتشو دارید و چیز دارید، توی این بحث قدیر که در کتب برادران و عالمین اهل سنت، علمای اهل سنت اومده که فهاد و علی مولاه و این بحث که اومده، یه جاهایی ابوبکر و عمر سر کلمه ولی برای خلافت بعد حضرت محمد صلوات الله علیه اصرار دارن که آقا ما ولی پیامبر هستیم، جانشین پیامبر هستیم. 3 تا سند از آقای ابوبکر یا آقای عمر از کتب
سهاشون اگه میشه بیارید. و این که این آقای احمدی خودش همین کلمه قدیر که تو پیامبر اشاره به ولایت حضرت علی و سرپرستی حضرت علی دارن، روی ابوبکر و عمر هم ببینن، بیاد اینجا رو توضیح بدن به من شیعه که آقا هر چی تو در اونجا داری بهش استنباط میکنی، من همون معنی رو میخوام برای ابوبکر و علی بگیرم و ابوبکر و عمر بگیرم که آقا اونجا ابوبکر به دوستی خودش با ملت و با مسلمان‌ها داره اشاره میکنه، نه به خلافتش. یا علی قربان شما، سلامت باشید، خداحافظ شما. چشم. این نکته‌ای که دوست بزرگوار فرمودن این رو خدمت شما. یکی از پیامبر در قدیر خم الفاظ مختلفی رو به کار برده برای که هیچ راه فراری برای مخالفین نگذاره. یکی از الفاظی که پیغمبر در قدیر استفاده کرده بحث ولی هست که پیغمبر در جریان قدیر خم امیرالمؤمنین رو معرفی کرده با لفظ ولی. من یک روایت رو بیارم، یکی از اون روایت های صحیح و سندی که در منابع برادران اهل سنتمون آمده. مثلا جناب آقای البانی در کتاب سلسله الاحادیث الصحیحه خودش اینجا این روایت رو نقل میکنه. باز امثال آقای احمدی ها ببینن، سلسله الاحادیث الصحیحه محمد ناصر الدین البانی المجلد الرابع جلد 4 در صفحه 33. اینجا حدیث اول رو میاره، طریق اول رو از ابی طفیل صحابی پیغمبر روایت رو نقل میکنه که پیغمبر اول حدیث ثقلین خونده. خب حالا حدیث ثقلین چه ربطی به دوستی داره؟ حدیث ثقلین مرجعیت دینی بعد پیغمبر به تصریح همه علمای اهل تسنن. بعد که حدیث ثقلین رو خوند فرمود که خدا مولای شماست و انا ولی کل مؤمن. بعد خدا مولای شماست، خدا سرپرست شماست، صاحب اختیار شماست و من پیغمبر ولی همه مؤمنین، سرپرست همه مؤمنینم. ثم انه بعدش چیکار کرد؟ اخذ بید علی رضی الله عنه، دست امیرالمؤمنین گرفت، فرمود من کنت ولی. دیگه اینجا لفظ مولا هم نیست که شما ادعا کنید که خود مولا هم به معنای سرپرستیه، ولی اینجا پیغمبر فرمود هر کس من ولی او هستم، فهذا ولی، پس این علی ولی اوست. حدیث صحیح علی شرط شیخه. خب این حدیث با لفظ ولی در منابع اهل تسنن اومده، اما فهم این ولی در منابع اهل تسنن خود اهل سنت چی ذکر کردن که آقا اینجا این ولی به چه معنایی است. من این روایت رو از صحیح مسلم خدمت شما بیارم. آقای ابوبکر و عمر از چه لفظی برای ادعای خلافت خودشون استفاده کردن؟ صحیح مسلم. در صحیح مسلم این حدیث، همون حدیثی که خود عمر ابن خطاب نظر امیرالمؤمنین مطرح میکنه که نظر امیرالمؤمنین توی علی ابن ابی طالب در مورد ابوبکر و من و عمر این بود که ما دو نفر فرعیتما کاذبا عاصما قادرا خائنا، ما دو نفر دروغگو، گناهکار، حیله‌گر و خائن هستیم. این که آقای احمدی میگه آقا چرا حضرت علی هیچ کار نکرده؟ نه، حضرت علی خیلی کارا کرد. حضرت علی فقط نجنگید، اونم دستور سریع پیغمبر بر صبر بود. در منابع خود شما با سند صحیح که احمد بن حنبل در مسند خودش نقل میکنه، هیثمی هم در مجموع الزوائد نقل میکنه و علماتون هم تصحیح کردن. همین امیرالمؤمنینی که تصریح میکنه ابوبکر و عمر دروغگو، حیله‌گر و خائن و گناهکارن، عمر میگه وقتی پیغمبر از دنیا رفت فلما توفی رسول الله قال ابوبکر انا ولی رسول الله. ابوبکر گفت من شدم بعد وفات پیغمبر و رحلت پیغمبر تازه شدم ولی رسول خدا. بعد میگه ثم توفی ابوبکر، وقتی ابوبکر از دنیا رفت، و انا ولی رسول الله، و من شدم ولی رسول خدا و ولی ابوبکر. خب اینجا اگه معنای دوستی بگیریم یعنی تا زمانی که پیغمبر زنده است ابوبکر دوستی با پیغمبر نداشته و تا زمانی که پیغمبر و ابوبکر زنده بوده هم عمر نه دوستی با ابوبکر داشته نه دوستی با به اصطلاح نه دوستی با پیغمبر داشته نه دوستی با ابوبکر. اینجا چطور کلمه ولی برای ابوبکر و عمر که رسید میشه به معنای سرپرست و خلیفه بر جامعه اسلامی، به امیرالمؤمنین که رسید میشه دوستی. این یکی از اون 10 مدرک و سندی که در رابطه بحث ولی و معنای ولی در منابع اهل تسنن داریم. لذا من میگم اهل تسنن نباید گفت، باید اهل تناقض گفت. واقعا به تمام معنا برادران اهل سنت ما که این اسم رو خودشون گذاشتن اینها اهل تسنن یا اهل سنت نیستن، حتی اهل تسنن نیستن، اینها اهل تناقضن. و این یکی از دلایلی است که من بچه شیعه میگم چرا سنی نیستم،
چون من اهل تناقض نیستم، چون من اعتقاد به تناقض ندارم، چون من معتقد نیستم که ظلمت و نور در هم جمع میشه، چون من معتقد به این نیستم که جمع بین خدمت شما عرض کنم دو امر محال اتفاق میفته. من قائل در شب و روز در دل هم دادن نیستم. من قائل به جمع بین نقیضین نیستم. چون نیستم پس سنی نیستم. ولی عزیز بزرگواری که کامنت گذاشتی در یوتیوب و داری اهانت میکنی، نه، اهانت به اهل تسنن هم کار صحیحی نیست. ما شیعه امیرالمؤمنین مدرک داریم، دلیل داریم، منطق داریم، علم داریم، با مدرک و دلیل و منطق حرفمون رو میزنیم. اگرم اهل تسنن باشه بسم الله بیاد این گور و این میدون، ما در خدمتش هستیم. خب آقا سید عزیز، از بزرگواران اگر کسی نکته‌ای داره بفرمایید، وگرنه اگر اجازه بدید ما خیلی برنامه‌مون امشب طولانی شد دیگه، الان نزدیک ساعت 1 شب و ما یک کلیپ بیشتر از آقای زئوس هم نتونستیم پخش کنیم. فردا شب ساعت 10 تا 11 شبکه حضرت ولی است برنامه است با همین ویژه برنامه قدیر. نمیتونم قول بدم به عزیزان چون احتمالاً تا بیام خونه و دیگه شاید زمان ببره، ولی انشالله باز لایو بعدیمون شب بعد، یعنی احتمالاً بشه فردا شب 2 شب بعد باز لایو دیگه. حالا اگر عزیزان از طریق کلاب هم امکان پخش داشته باشن من خیلی هم به هر حال خوشحال میشم و دستبوس عزیزان هستیم. اگر دوستانمون در کلاب این بحث بخوان ادامه بدن برای 2 شب بعد، اونجا هم ما میتونیم دوباره ادامه کلیپ‌های آقای زئوس رو پخش کنیم و ادامه بحث رو داشته باشیم دیگه. بقیه‌اش اختیارش با سید عزیز که زحمت رو به گردن ایشون بندازیم یا خلاصه راحت بشه. آقا سید عزیز دست ما در خدمتتون. آقا سید نفرمایید تشکر، خیلی استفاده کردین، خسته نباشید. واقعا جا داره که بگم خدا بهتون صبر بده و بعضی وقتا این حالا شما گفتین اهل تناقض هستن، اهل تناقض و تعصب هستن. آدم این رو میبینه اینجاست که دیگه واقعا جا داره که بگه الحمدلله الذی جعلنا من المتمسکین به ولایت امیرالمؤمنین علی بن ابی طالب علیه السلام، که خدا خواست ما کمتر تعصب داریم تو خیلی از این مسائل، ولی تعصبمون هم تعصبی هستش که تعصبمون هم تعصب به قول معروف درسته تو خیلی مسائل اگر باشه. حالا بنده توی چت اتاق که برای اون دوستانی که شاید آشنایی نداشته باشن، اکثر دوستانی که احتمال خیلی زیاد دنبال کننده از کاری هستن، در ابتدای چت‌های اتاق لینک اینستاگرام، یوتیوب و کانال تلگرام شما رو گذاشتیم. دوستان حتما دنبال بکنن. اگر توفیقش رو داشته باشیم حتما هماهنگ می‌کنیم که توی کلاب هم ادامه این برنامه رو به صورت زنده ان شاءالله داشته باشیم. اون رو حالا بعد از اتمام اتاق خدمت حضرت عالی هماهنگ می‌کنیم. ولی واقعا این رو از همه بچه شیعه‌های آقا امیرالمؤمنین، حوالی آقا امیرالمؤمنین میخوام توصیه میکنم برادرانه که هرچی بیشتر این مطالب رو گوش بدیم و یاد بگیریم، اینها سلاحی خواهد بود که میتونیم در واقع در پاسخ به این دوستان متعصب و کلنجار کننده بتونیم راحت‌تر باشون صحبت کنیم و بحث بکنیم و اینها رو خیلی راحت که هم کانال تلگرامی استاد شریفی و هم کانال یوتیوبشون، هم آدرس البته آدرس شبکه جهان عزت ولی هستم گذاشتم، کارشناسای دیگه‌ای که زحمت میکشن واقعا مطالب مفیدی است استفاده بکنن. کسی حقیقتا آقای شریفی هندرایز نکرده توی کلاب، حالا نمیدونم جوای سفر اگه مطلبی هستش، اگر نه که هر جور صلاح میدونید. تا این وقت شب هم شما رو اذیت کردیم و وقتتون رو گرفتیم، بیشتر از این اذیتتون نکنیم. البته بله یکی از دوستان هندرایز کردن در همین لحظه پایانی، من دعوت ما در خدمتیم. آره بشنویم دوست عزیزم، بعدش هم دیگه کم کم اتاق رو به انتها برسونیم. جناب آقای علی آقا، اکانت علی آقا، عرض سلام و ادب بشنویم از اتاق. بله سلام علیکم، خیلی ممنون، متشکرم. و علیکم السلام. اتاق ادامه دادید، ولی جدا من داشتم کامنت میذاشتم براتون، ولی خودتون گفتید که کسی نذاشتن. من فکر کردم که اتاق تموم شده، نمیخواستم مزاحم تو بشم این وقت شب دیگه. اما واقعا بی انصافی است در مورد زبان اهل سنت. یعنی اون چیزی که من قدیری هستم، پیرو شیعه امیرالمؤمنین هستم، اما بسیار از اینا رو من کلاب‌هاوس عربی میشناسم. اینا بسیار انسان‌های متخلق به اخلاق هستن، آداب هستن و خیلی جلوتر از ما هستن. واقعا اگه نگیم جلوتر،
حالا ما از اونها جلوتر نیستیم، در اون چیز عینیش ما از دین میبینیم و این بحث سنت و به اصطلاح مذهب شیعه و سنت فکر نکنم الان جوابی داشته باشه اصلا. یعنی به نظر من که امام زمان خیلی اعتنایی به این موضوع نداره، الان به اعمال و رفتارها نگاه میکنه امام زمان. یه روز من رفتم تو قم، یکی از اونجا به اصطلاح عبادتی داشتم، چیزی داشتم اونجا، یکی از علما بزرگ اونجا بود، تصادفاً کنار من بود، صدای منو شنید و همین که من به اصطلاح ذکرم تموم شد خب اونا هم میگن یا محمد یا محمد یا محمد. این حرف اون عالم بزرگ بود تو گوش من و من فکر نمی کنم یعنی بتونیم تو این بحث ها بر اونها الان غالب بشیم. دوست عزیز اجازه هست دوست عزیز از نظر اخلاقی جلو هست. دوست عزیز اجازه بدید یک سری مطالبتون رو نقد کنم، چون من حقیقت اساسا با اینی که شما ادعای تشیع دارید با این گفتمانتون و این با سخنتون جای تشکیک داره. چند تا نکته است. شما فرمودید من شیعه هستم اما شیعه سنی اصلا مفهوم نداره. خب این تناقض داره این حرف با ادعای خودتون. شما چطور اعتقادی رو دارید که بعد خودتون اون اعتقاد رو باطل و بدون منفعت و بدون سود میدونید؟ خب این که اصلا انسان عاقل چنین حرفی رو نمیزنه. نکته بعدی ادعا کردید، گفتید من در قم بودم کنار یکی از علمای بزرگمون، از علمای بزرگ شیعه، و اون به من گفت که اهل تسنن هم میگن یا محمد یا محمد اینها. خب این هم حقیقت هم میتونم خیلی صریح و واضح بگم ادعاتون ادعای دروغیه، چون استغاثه رو اهل تسنن، وهابیت که هیچ، حتی اهل تسنن، جمهور اهل تسنن استغاثه رو شرک میدونن و به یکی از دلایلی که شیعه رو مشرک میدونن و شیعه رو میکشن و شیعه رو سر میبرن همین مسئله استغاثه است که شیعه یا حسین یا علی یا محمد یا رسول الله یا امیرالمؤمنین میگوید و این شرک اکبر است و این حکم شیعه اینجا کشته شدنه. این نکته بعدی. نکته سوم که آقا ادعا کردید اهل تسنن از ما جلوترن. خب این هم ما چشمامون که نمیتونیم رو هم ببندیم. برادر من، جریان‌های تکفیری که امروز دنیای اسلام که هیچ، تمام دنیا دچار این جریان‌های تکفیری شده و آسیب دیده شده و به اصل اسلام خدشه وارد شده به عنوان یک دین خشن و یک دین وحشیگری، علتش همین گروهک‌های تکفیری و جریان‌های تکفیریه که همه این جریان‌های تکفیری از دل اهل سنت اومده بیرون و اینها جریان‌های تکفیری همشون سنی هستند، همشون سنی مسلکن. این چگونه ادعایی است که شما مطرح میکنید در حالی که ما تو حداقل همین 2-3 دهه اخیری که عمرمون کفاف میده و شاهدش بودیم تمام مشکلات دنیای اسلام بلکه تمام مشکلات بشریت تو این مسئله سرچشمش و ریشش آقایون اهل تسنن، حالا در نهله ها و فرقه های مختلف از جریان های وهابیش گرفته و داعشی صفتش گرفته با خلاص اسم های مختلف، یک روز القاعده است، یک روز طالبان، یک روز داعش، یک روز نمیدونم جبهت النصره است، یک روز هزار کوفت و زهرمار اسمی که داره میاد که اینها همشون ریشش و منشأش یک جایه. اون هم چی؟ از دل اهل تسنن اومده بیرون. پس با احترام به مطالب شما، هم مطالبتون رو میگم خلاف واقعه و هم من احتمال میدم شما برادر عزیز اساسا شیعه نباشید. حقیقتا اگه نکته دیگه دارید در خدمتتون هستم. بله، من فکر میکنم که شما کلا دین مصادره کردید به نفع خودتون، به همه، یعنی حکم میدید برای همه هر جور که دوست داشت. نه، من هر جور که دوست داره صحبت نمی کنم. دوست من عزیز، من هر جور میلیارد ما اهل سنت داریم. خب یه لحظه نگاه کنید. چشم، وقت بهتون میدم. من مستند صحبت میکنم بر اساس شواهد، دلایل و مدارک. اما شما اومدید مطالبی گفتید که خلاف واقع بود و خلاف مستندات و وقایع تاریخی که همه به چشم دیدیم بود. حالا میخوای بیاد بگید نه یک عده‌ای از اهل سنت تکفیری ان. خب بله، این بحث دیگه اینه. مگه ما گفتیم همه سنی‌ها تکفیری ان؟ مگه ما گفتیم همه سنی‌ها بد اخلاقن؟ مگه ما گفتیم همه سنی‌ها بدن؟ مگه ما گفتیم همه سنی‌ها دروغگوان؟ نه، ما که این ادعا رو کردم. من اصلا همچین ادعایی رو نداشتم. حالا شما میخواید بگید آقا یک عده‌ای، خب بله بین شیعیان ما بد داریم، منکرش نیستیم. بین شیعه هم انسان بد هست، بین شیعه هم هست که از دین سوء استفاده میکنه. در همه جریان ها، اعتقادات، چه اعتقادات دینی چه اعتقادات غیر دینی، همه جور آدم
وجود داره، خوب و بد. این که با شما موافقیم، حالا وقت در اختیار شما بفرمایید. حالا من یه سوال از شما میپرسم. شما برو تو عراق زندگی کن، تو مغرب زندگی کن، تو مصر زندگی کن. یعنی اینا واقعا آدمای تکفیری هستن، اینا بیدین هستن، اینا ضد دین هستن. یعنی نمیتونید با اینا زندگی کنید واقعا. شما کجا، شما عزیز من کجا شما برادر من، دوست من، شما کجا زندگی میکنید؟ عزیز برادر شما کجا نه خب نه، میخوام ببینم شما کجای دنیا الان دارید زندگی میکنید؟ برادر من میخوام جواب، تو ایران زندگی میکنید شما یا نه؟ شما تو ایران زندگی میکنید درسته؟ خب خیلی خوب. شما که تو ایران زندگی میکنید، بنده 12 ماه سال 4 ماهش تو منطقه سیستان بلوچستانم. کارهای جهادی هم انجام اونجا میدیم، بحثای شیعه سنی هم نیست. اونجا دنبال رفع فقر و نیازهای اقتصادی و اجتماعی و فرهنگی مردم خودمون هستیم. ربطی هم به بحث شیعه سنی نداره. همون مقداری که داریم به شیعیان کمک میکنیم، به اهل سنت هم کمک میکنیم. مگر من به شما گفتم همه اهل سنت این گونن که برادرم این حرفو میزنی؟ میگه برو عراق زندگی کن. چرا برم عراق زندگی کنم؟ کشور خودم هست، اهل سنت هم داره، مناطق سنی نشین هم داره، عراق هم زیاد رفتیم. اما من سوالم از شما اینه، مگر همین در همین سیستان و بلوچستان گورک‌های تکفیری هستن نیستن؟ عبدالمالک ریگی رو شما تکفیری میدونی یا نمیدونی؟ ها ببین اینا گروه‌های تکفیری رو شما بیاد اگه دیگه بررسی. آقا از ولش کن جای دیگه رو برادر من، ولش کن برادر عزیز من. گروه که الان عبدالمالک ریگی، عبدالغفار نقشبندی، جریان جیش الظلم و اینها تکفیری هستن یا نیستن؟ سنی هستن یا نیستن؟ در عراق جریان‌های تکفیری که کمک به داعش کرد و پیوستن به داعش، در خدمت شما عرض کنم، و قسمت کردستان عراق رو گرفتن، اون همه جنایت کردن، با یزیدی‌ها همینطور به نوامیس مسلمین و غیر مسلمین تجاوز کردن و بحث جهاد نکاح. مگه اینها سنی بودن یا نبودن؟ هستن دیگه. من برداشت می‌کنم شما خودتون اهل تسنن حقیقتا، اما با توجه به این من این رو میگم، من هیچ وقتی نگفتم و الانم دارم میگم همه اهل سنت بد نیستن، همه اهل، بلکه بسیاری از اهل تسنن. من بارها تو برنامه‌ام گفتم، به بچه شیعه خودمون گفتم آقا این اهل سنتی که تو سیستان بلوچستان زندگی میکنه، این اهل سنتی که تو کردستان زندگی میکنه، این اهل سنتی که توی استان گلستان زندگی میکنه، تو ترکمن صحرا، اینها رو ابوبکر و عمری که به خانه حضرت زهرا حمله کردن نبینید. اینها امیرالمؤمنینی که من شما میشناسیم در ابوبکر و عمر بهشون معرفی کردن. اینا در واقع دنبال همون امیرالمؤمنینن. مصداق رو اشتباه فهمیدن. چرا؟ چون نسبت به مبانیشون کم اطلاعن، مقلد محض، مثلا علماش هر چی گفتن اینا گوش کردن. و اگر این بهش برسه که روزی که به ثابت بشه که این ابوبکر و عمری که قبول داره، این ابوبکر و عمری است که شیعه داره معرفی میکنه با این صفات و این رذائل اخلاقی و سیره عملی که داشته، او هم دست از این ابوبکر و عمر میشورد و اینها رو میذاره کنار. پس فکر نکنید همه اهل سنتی هستن که هم تکفیری هم معاند با اهل بیت و دشمن اهل بیت. من این رو بارها گفتم. تا اینجای بحث اگر شما این قسمت رو میخوای اشاره کنی بله درسته، اما اینی که بخوای همه رو تطهیر کنی، بگی نه اهل سنت همه خوبن، هیچ مشکلی ندارن، هیچ تکفیری بینشون نیست، هیچ خلاصه اشکالی نداره، نه برادر، همچین چیزی نیست. اگه نکته پایانی داری در خدمتتون هستم. دوست عالیمون جدا این حرفو به من زده، مثلا راست میگم، صادق هستم در حرفم. خب اون دوستون عالم نبود، اون دوستون بی سواد بود. فکر نکنم عزیز من زریع حضرت اون نشسته بود. خب حالا هر جا نشسته باشه بی سواده. اهل تسنن، جمهور اهل سنت استغاثه رو شرک میدونن برادر من. اون میدونی چی به من گفت؟ یعنی محتوای کلامش این بودی که امام زمان با سیره و عمل میاد، نه با مفاهیم ذهنی و کلام. حرف اصلیش این بود. اصلا حرف ما چیز دیگه بود، الان شما یک چیز دیگه داری میگی برادر من. صحبت چیز دیگه بود که این که امام زمان با چی میاد که اصلا بحث نیست. میگم که بسیاری از اهل سنت پیرو امام زمان هستن در عمل. حالا ممکنه مفاهیمشون غلط باشه، اون از نظر کلامی یه سری اسامی رو جابجا به قولش ما فهمیدن. یعنی فرقی بین این که امامت ابوبکر باشه یا امامت علی ابن ابی طالب باشه نداره؟ پس هیچ فرقی نیست. نداره، ولی ابوبکر رو مثل امام علی میفهمه. نه نشد. اینی که مثل امیل دوست من آقای شریفی جانم صحبتی که علی آقا میکنن این رو من چندین مرتبه هم شنیدم، حالا توی مناطقی که اطلاعات ندارم، مناطق محروم و اینها،
گویا خیلی از اینها در واقع همین احادیثی که اومده و در مقامات آقا امیرالمومنین هست، اینها اسم آقا رو پاک کردن و حالا ابوبکر و عمری نوشتن. یعنی اونها مقام آقا امیرالمومنین رو قبول کردن با یک اسم جعلی. خب همینو من میگم آره ببینید همینو گفتم فقط مصادیق عوض شده. خب لذا اصلا نگاه کنید اولی که من جلسه شروع شد یه سری از مبانی اهل تسنن گفتم، بحث جعل فضائل بود. مثلا ببینید هر فضیلتی که برای اهل بیت رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمود عین همون حدیث جعل میشه برای ابوبکر. من مثال بزنم، مگر آقا روایت متفق علیه بین شیعه و سنی نداریم که پیغمبر فرمود الحسن و الحسین سیدا شباب اهل الجنه، درسته؟ خب آقا اون حدیث جعل کردن، ابوبکر و عمر سیدا چی؟ کهول اهل الجنه، خلاصه پیرمردان بهش. انا مدینه العلم و الیوم بابها. خب حدیث جعل کردن، آقا پیغمبر گفته من شهر علمم، علی درب آن. خب حالا ابوبکر پنجره است، عمر دیواره، معاویه پشت بومه. این از این اتفاقات تو تاریخ اهل تسنن، تو نقل احادیث نزد اهل سنت به وفور اومده، به وفور. یعنی این که شما فرمودید این جعل احادیث اتفاق افتاده. اما اینجا بحث من اینه برادر من، آقا فرق است بین اینی که تو امیرالمؤمنین رو به عنوان امام قبول داری یا ابوبکر رو به عنوان امام قبول داری. هر دو اینا تاثیر داره، 100% هم تاثیر داره. این چیزی که شما دارید میفرمایید یعنی اینی که آقا من انسان خوبی باشم، دقت کنید، انسان خوبی باشم ولو شیطان بپرستم. فرق بین شیطان پرستی با خدا پرستی نیست، فقط اینجا خوب بودن مهمه. اگر منظورتون اینه که نه خیلی مسیر رو دارید اشتباه میرید برادران. اما اگر منظورتون این باشه که آقا خیلی از اهل تسنن مستضعفند، نرسیده بهشون آنچه که باید بهشون برسه، این یک مسئله دیگه است. با حرف شما تقریبا موافقم بنده. اگر نکته‌ای هست من در خدمتتونم. آیا شیعیان در مورد قرآن، یعنی ما هستیم دیگه، در مورد قرآن و محمد مصطفی صلوات الله علیه مستضعفند یا الان اینا غنی هستن؟ مستضعف مراتب داره برادر. شما میگید شیعیان مستضعف مراتب داره، همینطور که ایمان استضعاف مراتب داره، همینطور که ایمان 10 مرتبه داره. همه در ایمان یک رتبه و هم رتبه نیستن. ایمان یک کف داره، یک سقف داره. استضعاف هم یک کف داره، یک سقف داره. نسب و ناسبیگری و دشمنی با اهل بیت هم سقف و کف داره. این من باید مشخص بشه سقف و کفش چیه. هر کسی نسبت به اون رتبه بعد بالاتر خودش در مرحله از در استضعاف قرار داره. حالا یکی کفش رو داره، ایمان قبول داشتن ولایت ائمه 12 بعد پیغمبر است. اینی که من 12 نفر رو اینها رو قبول دارم که بعد پیغمبر اولهم علی ابن ابی طالب آخرهم حضرت حجت، اینها امامان الهی از جانب خدا بر من. این میشه کف ایمان. حالا اعتقاداتم و میزان معرفتم نسبت به ائمه و اهل بیت در چه حدیه، این میشه کمال در ایمان. مرتبه پله اول، مرتبه دوم، پله سوم، پله چهارم، پله پنجم و و و و و همینطوری که شما فرمودید در مورد علم به قرآن و اینی که ما به قرآن چه میزان معرفت داریم یا معرفتمون به خدا چه میزان و چه مرتبه است برادر عزیز، این بستگی به مرتبه ایمانمون داره. ایمان کف رو داشته باشیم نسبت به اون 9 مرحله دیگه مستضعفیم، مرتبه دوم باشیم نسبت به اون 8 مرتبه بالاتر مستضعفیم، مرتبه سوم باشیم نسبت به اون 7 مرتبه بالاتر مستضعفیم. اینم پاسخ سوالتون برادر من. بسیار عالی، دستتون درد نکنه استاد شریفی. خواهش میکنم. اگر مسئله نیست چیه اتاق رو به انتها برسونیم، حالا شما توی فرصت‌های دیگه اگر استاد شریفی دنبال کنید حتما ادامه یه نقطه مطلبی سوالی هستش توی فرصت دیگه، چون دیر وقت هم هستش و استاد شریفی بیشتر از این دیگه اذیتش نکنه. خیلی استفاده کردیم، واقعا جا داره که جلسات اینجوری باشه در تمام طول سال، ولی حالا در ایامی که حالا مونده به عید قدیر مونده، حداقل بتونیم تمام استفاده و بهره رو ببریم و بیشتر آشنا بشیم با این مفاهیم. سلامت بشید. والا کمکاری از ماست، الان یه مقدار می‌بینید پررنگ‌تر فعالیت داریم میکنیم از انرژی که از قدیر گرفتیم حقیقت امر، وگرنه ما هم نسبت به
معرفتی که باید به امیرالمومنین داشته باشیم نداریم و به قول اینا علی آقای عزیزمون ما هم در مرحله از استضعاف قرار داریم نسبت به معرفتی که باید به امیرالمومنین داشته باشیم و متاسفانه نداریم. دعا کنید انشالله هرچه زودتر ما هم بتونیم این معرفت خودمون رو افزایش بدیم و معرفت بیشتری به امیرالمؤمنین و خدا و پیغمبر انشالله پیدا کنیم. هر چقدر هم معرفتمون نسبت به خدا و پیغمبر اهل بیت و امیرالمؤمنین بیشتر بشه، قطعاً به عنوان انسان بهتری روی زمین زندگی خواهیم کرد و وقتی ما بهتر شدیم دیگران هم منفعت بیشتری از ما خواهند بود. این یکی از اون ثمرات معرفت بیشتر به خدا و پیامبر و اهل بیت که دیگران از ما بیشتر استفاده می‌برن، همینطور که همه از پیغمبر و اهل بیت استفاده می‌بردن، حتی اون ناصبی و دشمن اون اهل بیت. آقا ما هم خوشحال شدیم امشب، به هر حال ساعتی بود در خدمت شما بودیم و کنار همدیگه یک سری مطالبی رد و بدل شد و امیدواریم که خدا از همه ما قبول کنه و همچنین تشکر از عزیزانی که تو بحثم مشارکت داشتن. بازم در آخر دوباره هم عذرخواهی میکنم اگر خلاصه در کلام من و در رفت و برگشت ها کمی تندی اتفاق افتاد. من خیلی سعی میکنم صبر کنم و خودمو تحمل کنم، اما گاهی وقتا دیگه مقدار دستم در میره. خلاصه ببخشید، یه مقدارم بذارید، به خاطر دیگه همین داریم پیر میشه ما سید عزیز و هم خلاصه یه سری بیماری هایی که دیگه طبیعیه توی این دور زمونه و توی سن سال ما یواش یواش بهش دوچار میشیم، اینا باعث میشه که مثل حالا سابق که یک مقداره که صبرمون بیشتر بود دیگه اون صبر لازم رو نداشته باشیم. خیلی محبت کردین، انشاءالله که همیشه سلامت باشید، بلا از خودتون و خانواده محترم و متعلقاتتون همیشه دور باشه. متشکرم. محبت میکنید، خیلی استفاده کردم. آقای سپر اگر مطلبی هستش قبل از اینکه دوست شریفی برن بفرمایید، بعد دستتون درد نکنه. آقا خیلی ممنون، شبتون بخیر. انشاءالله که توی حالا برنامه دیگه‌ای با حضرت طالب ببینیم، حالا هماهنگ می‌کنیم انشاءالله، به دوستان عزیزان کلاب هاوس هم اطلاع رسانی می‌کنیم که در جریان جلسه آینده باشن انشاءالله. خواهش می‌کنم، ممنون و متشکر. با اجازه شما شب بر همه عزیزان خوش، موفق و مؤید باشید. یا علی مدد. خدا نگهدارتون، شبتون بخیر. خب ممنون از شما عزیزان و بزرگوارانی که از طریق یوتیوب هم بیننده برنامه امشب ما بودید. انشالله فردا شام از طریق شبکه جهانی حضرت ولی عصر عجل الله تعالی فرجه شریف در خدمتتون خواهم بود با موضوع ویژه برنامه قدیر و سعی میکنیم تو این دو سه شب، چون من باز یک سفری در پیش دارم، دو سه روز دیگه دارم سفر میرم به خاطر بحث قدیر و ایام قدیر، تو این دو سه شب سعی میکنم انشالله هر شب بتونیم از طریق لایو در خدمت شما باشیم و این مباحث و این مطالب رو با شما ادامه بدیم. شب بر همه شما عزیزان خوش، موفق و مؤید باشید. یا علی مدد.